توی رخت خواب گرم و نرمم جا خوش کرده بودم. نور آفتاب از لابلای پرده‌های حریر به چشم و صورتم میتابید. صدای غر زدنای مادرم میومد که میگفت: والا ما دختر بودیم التماس میکردیم بذارن تا خودمونو به همین مشق قرآن همسایه بغلی برسونیم. اون وقت این ثریا جوری خوابیده انگار 100 سال بیداری کشیده، هیچ به روی مبارکشم نمیاره که دیرش شده. بابا دختر باشو برو، 2 روز دیگه نگی مادرم نذاشت برم ها. باید بلند می شدم و خودمو برای رفتن به مدرسه آماده می کردم. دیرم شده بود. لباس فرم تمیزم که شب قبل با اتوی زغالی مادرم حسابی خطش انداخته بودم روی پشته رخت خوابا به هم چشمک می زد. پیراهن سفید، دامن تا زانوی توسی، جوراب سفید کلوف برای زیر دامن و پاپیونی که به موهام وصل می شد و کمربند 2 بنده‌ای که دامنمو نگه می داشت. یک کت شیک هم برای روی پیراهنم بود. چقدر به مادرم التماس کرده بودم تا منو تو این مدرسه نام نویسی کنه. عاشق این لباسای زیبا و یه دستش بودم. من ثریام، متولد سال 1330. دختر یه خانواده از قشر متوسط. پدرم فرهنگی بود و مادرم هم خونه دار. برادرم داریوش بزرگترین فرزند خانواده بود و بعدش هم خواهرم اختر و بعدم من. خاطرم هست وقتی 5 سالم بود مادرم یه بچه رو از دست داد و تا مدتی شب و روز از غم اون گریه می کرد. مادرم افسر خانوم زن خیلی خوبی بود. به قول خودش با مشقت و سختی فراوون تونسته بود یکم سواددار بشه و هر از گاهی کتابی چیزی واسه خودش بخونه. توی خونه ما هر کتابی پیدا می کرد به زورم که شده بود سعی می کرد بخونتش. اصلا همین جوری روز به روز خوندنش بهتر شده بود. عینک کوچیکش رو روی نوک بینیش میذاشت و هر جا که کم می آورد و خوندن کلمه براش سخت می شد یا اصلا معنیشو نمیفهمید از پدرم کمک می گرفت. پدرم محمود آقا از مادرم 17-18 سالی بزرگتر بود. اگه با مدیر این مدرسه صحبت نمی کرد شاید اصلا منو تو این مدرسه ثبت نام نمی کردن. مدرسه‌ای که هنوز نرفته عاشقش بودم. خودمو به هر جون کندنی بود از رخت خواب جدا کردم. مادرم برام تخم مرغ آپس کرده بود و داشت با آرامش سر کبریت رو داخل زعفرون دم کرده میزد و چیزایی روی تخم مرغ می نوشت. تا پای سفره نشستم گفت: خب دختر گنده، دست و صورتتم که نشستی. گفتم: چشم مادر، بذار صبونه بخورم میشورم، به خدا جون ندارم، اصلا انگاری چاییدم. مادرم چشماشو درشت کرد و گفت: ثریا، بذار مدرسه شروع بشه بعد از خودت اینجور ادا اطفارا رو در بیار. چاییم رو با بیخیالی سر کشیدم. تخم مرغ رو داد دستم. روش پر از نوشته های عربی بود. گفتم: این چیه مادر؟ میخوای جادوم کنی؟ با تعجب نگام کرد و گفت: جادو کدومه؟ آیت الکرسی نوشتم. بسم الله بگو و درسته بخور که انشالله تا پایان مدرسه نگهدارت باشه. مادرم هیچ وقت به زبون نمی آورد که دوستمون داره، اما عشقش تو همین کارایی بود که می کرد و برای ما کاملا مشخص بود و خوب احساس می کردیم این دوست داشتنشو. مدرسه جدیدم از هر لحاظی عالی بود. بین ساعتهای آزاد درسا لقمه نون پنیر سبزی مادرم رو می خوردم. انگاری لقمه کوچیک از بهشت اومده بود. چه لذتی داشت خوردنش. با 2 دختر از همکلاسیام دوست شدم. الهام و میترا. دخترای خوبی بودن. خونه هامون به هم نزدیک بود. صبح سر کوچه خاص با هم قرار میذاشتیم. میرفتیم و برمیگشتیم و گاهی هم که پولای تو جیبیمون اون روز زیادتر بود توی راه برگشت خوراکی میخریدیم. هرچی بود فرقی نداشت. نون روغنی، ساندویچ کوچیک، لبو یا باقالی. فقط یه چیزی بود که وقتی صحبت در مورد بقیه بچه‌ها و مدرسه و خصوصا معلم‌ها داشتیم دهنمون باهاش بجنبه. هر ستاییمون بازیگوش بودیم اما کاری به کار کسی نداشتیم.
اواسط سال بود که دوستم میترا حال و هوای خاصی پیدا کرده بود. ما همیشه یواشکی تو کلاس کتابای داستان عاشقانه با هم رد و بدل میکردیم. توی مدرسه ممنوع بود این کار. ناظم ما آقای میرزایی مخالف بود. میگفت عصر جدیده. از کتابای عاشقانه و مسخره بازی و دنبال شوهر بودن دست بردارین. هر چیزی مربوط به عشق و عاشقی باشه توی مدرسه جا نداره. هممون از این که کتابمون لو بره میترسیدیم. اما اشتیاق دونستن پایان ماجرا دست از گریبانمون بر نمی داشت. کنار هم میشستیم و در مورد داستانا و اتفاقای افتاده داخلشون حرف میزدیم. یادم هست توی یکی از داستانا قهرمان زن داستان معشوقش رو در اثر غرق شدن توی دریا از دست داده بود. وقتی در موردش حرف میزدیم میترا زد زیر گریه و گفت ای وای دختر بیچاره، حالا از داغ این عشق تا ابد باید بسوزه. من و الهام با تعجب نگاش کردیم و دوتایی زدیم زیر خنده. گفتم چی شده میترا؟ نکنه عاشق شدی؟ با لحن محزونی گفت آره شدم، خاک بر سرم. اگه آقای میرزایی بویی ببره پوست از سرم میکنه به خدا. من که تیری در تاریکی انداخته بودم و اصلا فکر نمی کردم به هدف بخوره، متعجب به الهام نگاه کردم. الهام گفت حالا چرا گریه میکنی میترا؟ میترا آروم و زیر لبی گفت آخه پسر خالمه، اما اصلا هیچ توجهی به من نمیکنه. انگاری خودش کسی رو زیر سر داره. اصلا محل من نمیده. خیلی قصه میخورم. احساس میکنم فکر میکنه من بچم، ولی به خدا من خیلی دوستش دارم. وقتی میبینمش اصلا قلبم مثل گنجیش تون تون میزنه. گفتم خب احساس باید دو طرفه باشه. اگه بهت محل نمیده حتما دوستت نداره. دوست داشتن یه طرفه هم بیفایده است. آقای میرزایی توی محوطه چرخ میزد. میترا تون تون اشکاشو پاک کرد و خودشو جمع و جور کرد. روزها از پی هم میگذشتن و عشق میترا به پسر خاله‌ای که ندیده بودیم اما اونقدر ازش تعریف شنیده بودیم که همه جوره میشناختیمش روز به روز پررنگتر میشد. من و الهام سعی میکردیم به میترا کمک کنیم تا فراموشش کنه، اما انگار بیفایده بود. حتی یه روز مادر میترا به مدرسه اومد و یواشکی منو کناری کشید و ازم سوال کرد که میدونم میترا چه مشکلی داره یا نه. آخه میگفت خواب و خوراک نداره و از درس و زندگی افتاده. به روی خودم نیوردم و گفتم اطلاعی ندارم. یه روز بعد از ساعت مدرسه دیدم کتابی از میترا توی کیفم جا مونده. آخر هفته بود و برای شروع هفته باید تکالیفمون رو از روی اون کتاب انجام میدادیم. با داریوش دوتایی به خونه میترا رفتیم. اصرار داشت به داخل خونه برم. از داریوش اجازه گرفتم و چند لحظه‌ای داخل رفتم. میترا آروم زیر گوشم گفت پسر خالم خونمونه. بیا تو بهت نشونش میدم. اسم پسر خاله شهرام بود و توی اتاق نشسته بود. دستمو کشید و داخل برد. یه نظر دیدمش. قد بلند بود و موهای پرپشت مشکی داشت و یه سیبیل نازکم پشت لبش داشت. یه پیراهن مردونه زیبا به تنش کرده بود. در کل خوشتیپ بود. میترا رو به مادرش گفت مادر، ثریا اومده آب بخوره. بعدم لیوانی رو دست من داد و خورده و نخورده تا دم در همراهیم کرد. چند وقتی بود توی راه رفت و برگشت از مدرسه هر روز گرمای نگاهی رو حس می کردم. اما چون نمیدونستم از کجاست و چه کسی داره این کارو میکنه پیگیری نمی کردم و بی توجه می گذشتم. تا اینکه یه روز که از مدرسه به خونه برگشتم مادرم دستپاچه گفت وای ثریا، دستم به دامنت مادر، به دادم برس. با تعجب پرسیدم چی شده مادر جون؟ جواب داد خواهر این پسره خواستگار اختر اومد و خبر داد تا قبل عصر یه سر برا دیدن اختر میان. داریوش و پدرتم که تا شب پیداشون نمیشه. خونه هم که الحمدلله ریخت و پاش و داغون. من باید مرتبش کنم. این اخترم ادای عروسا رو در میاره و رفته چپیده تو اتاقش و تازه به جای این که کمکم کنه هر دقیقه یه ارد میده و یه غر میزنه. گفتم
خب من چجوری به دادت برسم مادر جان؟ اونم گفت هیچی میوه توی خونه نداریم. بیا این پولو بگیر و برو یکم میوه بخر. از جای خوب بخری یا میوه هاش اعلا باشه. بعدم با تعجب به منی که داشتم لباس مدرسه‌مو در می آوردم نگاه کرد و گفت چرا لباستو در میاری پس مادر؟ گفتم خب خسته شدم از اینا. سری لباسمو عوض کردم و از خونه بیرون رفتم. ذوق داشتم. هیچ وقت این کارو نکرده بودم. باید خوب از پسش بر می اومدم تا جلوی مادرم سربلند می بودم. میوه فروشی شلوغ بود. من یه پیراهن گلبهی بلند پوشیده بودم و موهام رو آزاد گذاشته بودم. خودمو توی شیشه مغازه می دیدم. نمیشد گفت از زیبایی مثل پریا هستم. اما بدم نبودم. قدم متوسط بود و هیکلم کمی توپر بود. پوستم سفید و موهای خرمایی لختم تا پایین کمرم بود که حالا توی باد گرم رهاشون کرده بودم و تاب می‌خوردن. ابروهام کمون بود اما کم پشت بود. بینی سربالا و کوچیکی داشتم و چشمای بادومی. لبام متوسط بود. غرق در برانداز کردن خودم بودم که چشمم به سینی گیلاس نوبرونه افتاد. عجب رنگی داشت. یکی برداشتم و روی گوشم گذاشتم. عاشق گوشواره های گیلاس بودم. از بچگی با گیلاس و آلبالو گوشواره میذاشتم. مغازه خلوت‌تر شده بود و صاحبش با تعجب به دختری که به تصویر خودش و گوشواره های نوبرونه گیلاسش توی شیشه خیره شده بود نگاه میکرد. خودم رو جمع و جور کردم و رفتم داخل. 2-3 جور میوه خریدم و بیرون اومدم. 2-3 قدم دور نشده بودم که صدایی از پشت سر گفت دختر خانوم. برگشتم و با عقل غریبه‌ای که گیلاسی رو به سمتم گرفته بود نگاه کردم و آروم گفتم بله. گیلاس رو به سمتم گرفت و گفت گوشواره هات افتادن. لبخند زده بود. قد بلند بود و خوش‌اندام. چشمای قهوه‌ای روشن داشت که موهاشم دقیقاً همرنگ چشماش بود. اما یه چیز خاصی تو نگاهش داشت. یه مهربونی بی‌نهایت توی چشماش بود. با اینکه فقط چند لحظه چشماشو دیدم اما مهربونیشو میشد حس کرد. تکونی خوردم و به خودم اومدم و گفتم وا بیمزه. پشتم رو کردم و به حالت 2 فرار کردم. حتی به میوه‌ای که از توی پاکت روی زمین افتادم توجهی نکردم. داخل خونه اومدم و سری میوه ها رو وسط خونه گذاشتم و بی توجه به سوال جوابای مادرم در اتاق بستم. پشت در همونجا روی زمین نشستم. اولین باری نبود که با پسری صحبت می کردم. اما انگار قلبم داشت از سینه بیرون می زد. چرا اینجوری شده بودم؟ با خودم توی ذهنم درگیر شدم. اصلا این پسر که حرفی نزد. بعدم می گفتم چرا حرفی نزد؟ به من گفت بیا گوشواره هات افتاد. 2 گیلاس خاکی رو به سمت من گرفته بود. این یعنی چی؟ یعنی داشته به من نگاه می کرده دیگه. وگرنه به اون چه دخلی داره؟ نکنه منو مسخره کرد. آره شایدم مسخره کرده باشه. چرا اینجوری شدم آخه؟ اصلا چرا دارم بهش فکر میکنم؟ با صدای مادرم که میگفت ای خدا 2 دختر زاییدم یکی عصای دستم نیست. با این صدا از اتاق بیرون اومدم و فکر به ماجرای کوچیک امروز رو گذاشتم واسه بعد. کم کم سر و کله خواستگارا پیدا شد. سلام احوال پرسی کردن و رفتن و تو مهمون خونه نشستن. مادرم به من گفته بود با اختر توی مطبخ بمونم تا زمانی که اختر رو برای چایی صدا بزنن. مطبخ ما توی حیاط بود. پدرم قصد داشت سال آینده اونو انتقال بده به داخل خونه. میگفت اینجور مادرتون راحت تره. درستم میگفت. وقتی هوا سرد میشد رفتن و اومدن به مطبخ خیلی سخت بود. خواستگارای اختر اومدن. خیلی آدمای محترمی بودن. من از لای پنجره مطبخ اونا رو یواشکی نگاه کرده بودم. اما اختر اون کف مطبخ نشسته بود و به دستاش نگاه میکرد و گاهی هم به سماور زغالی که برای خودش آروم قلقل میزد. مادرم صدا زد و گفت اختر مادر چایی بیار. تفلک حتی لیوانای جدیدی که خریده بود رو هم توی سینی چیده بود که فقط اختر چایی رو بریزه.
با دست و پاهای لرزون اختر رو به من کرد و گفت وای ثریا، تو بریز. گفتم بیمزه، چای خواستگاری تو رو من بریزم؟ مگه اومدن منو بگیرن؟ با اخم گفت پرو نشو، یه چایی بریزی میمیری مگه؟ با صدای دوباره مادرم خودم دست به کار شدم. اون روز با هر اضطراب و استرسی که بود گذشت و به خیرم گذشت. فردای اون روز که مدرسه رفتم میترا نیومده بود. یه 2 روزی غیبت کرد و بعدم که اومد با اشک سرازیر از چشم اومد کنارمون نشست و گفت آخر هفته برای نامزدی شهرام دعوت شدیم. مادرم میگه با خالم اینا که خواستگاری رفته اونقدر عروس خوشگل بوده که انگار یه تیکه ماه بوده. دست و پاهام یخ کرده بود و نمیدونستم به میترا چطور بگم که این عروسی که مادرت ازش تعریف میکنه اختره، خواهر من. ترجیح دادم فعلا حرفی نزنم. موقع برگشت از مدرسه دوباره دیدمش. همون پسر قد بلند که چشم و موی قهوه‌ای داشت و نگاهش گرمای عجیبی رو به تن من تزریق میکرد. دم مدرسه این پا و اون پا میکردم. انگار خودشم فهمیده بود که این گرما رو حس میکنم، چون با خجالت هر چند لحظه‌ای سرش رو پایین مینداخت. چطور میشه که یه نگاه از راه دور تا این حد مهربون باشه؟ شاید به همه اینجور نگاه میکرد و من اشتباه میفهمیدم. بدنم مورمور شد. یه آن احساس کردم از نگاهش چندشم شد. اخمامو تو هم کشیدم و با سرعت به سمت خونه حرکت کردم. توی راه بهش بد و بیرا میگفتم. چه فکری با خودش کرده بود اینجوری به من نگاه میکرد؟ مدامم سرشو پایین مینداخت، مثلا میخواست بگه من هیز نیستم. آره جان عمه جانت، کور خوندی. من عمرم دم به تله امثال تو بدم. صدای پدرم که همیشه میگفت جامعه پر از گرگه، باید مراقب خودتون باشید و از مسیر تحصیل و موفقیت منحرف نشید. این صدا توی گوشم میپیچید. حق داشت پدرم. این آقا هم حتما یه گرگ بود در لباس بره. چند روزی بود که وقتی به مدرسه میرفتم چند متری مونده به مغازه خاربار فروشی که پسر چش قهوه‌ای توی اون کار میکرد سرمو پایین مینداختم و تون تون رد میشدم. دلم شور میزد و دوست داشتم بدونم هست و نگام میکنه یا نه. اما غرورم اجازه نمیداد. تا اینکه دیدم الهام با لبخند مرموزی به سمتم اومد. توی حیاط مدرسه بودیم. هرچی میترا و من میپرسیدیم این چه قیافه‌ای به خودت گرفتی هیچ جوابی نمیداد. تا اینکه وقتی با هم تنها شدیم گفت خب ثریا خانوم، چطوره که تو برای خودت رفیق پیدا میکنی ولی به ما نمیگی؟ متعجب پرسیدم دیوونه، رفیق چیه؟ آروم حرف بزن، آقای میرزایی میشنوه ها. دور و بر و نگاهی انداخت و کاغذی در آورد و به سمتم گرفت و گفت اینو همون پسر خوشگله که توی خاربار فروشی کار میکنه دیروز ظهر داد دستم، گفت به تو بدم. کلیم التماس و قسم که فقط این باید به دست تو برسه. از دیروز تا حالا نمیدونستم چطور به دستت برسونم. دیدم الان فرصت خوبیه، گفتم بهت بدم. عصبانی شدم و گفتم غلط کرده، بی‌ادب، چه پرروه. کاغذ رو گرفتم و مچاله کردم و توی سطل آشغال حیاط انداختم. دامنم رو صاف کردم و بی توجه به الهام توی ساختمون مدرسه رفتم. الهام هاج و واج نگاهم می‌کرد. تمام ساعتایی که تو کلاس درس نشسته بودم فکر و ذکرم پیش نامه‌ای توی سطل زباله حیاط بود. یعنی چی نوشته بود؟ اصلاً چه دلیل داشت برای من نامه بنویسه؟ چه حرفی با من داشت؟ شاید اصلاً منظورش به من نبوده و الهام اشتباهی نامه رو به من داده. به یه بهونه‌ای از کلاس بیرون رفتم. الان بهترین فرصت بود. زنگ تفریح و استراحت، همه دخترها بیرون بودن و نمیشد. باید میفهمیدم توی اون تیکه کاغذ چروکیده چه چیزی نوشته شده بود. خدا رو شکر هنوز هم روی آشغالای دیگه بود. برداشتم و بدون درنگ بازش کردم. هنوز اون دستخط و اون جمله ها رو یادم نمیره. نوشته بود به نام خالق زیبایی ها. از دوستانتان ممنونم ثریا خانم.
چون با صدا زدن آنها من اسم زیبای شما را یاد گرفتم. در زندگی کسی را ندیده بودم که تا این حد با اسمش هماهنگی داشته باشد. جسارت من حقیر را بابت نوشتن این نامه ببخشید. متوجه شدم شما چند روزی هست که انگار به خاطر ناراحتی از من سرتان را پایین میاندازید و از خانه به مدرسه میایید. اینقدر باعث آزار شماست از صاحب کارم عذرخواهی میکنم و این محل را ترک میکنم. اگر نه که عذرخواهی مرا بپذیرید و سرتان را مثل همیشه بالا بگیرید و بخندید. قول میدهم از جانب من هیچ آزاری به شما نخواهد رسید. صورتم با خوندنش داغ شده بود و نفسم بالا نمی اومد. چه پررو بود. با چه روی اسم منو نوشته بود. اگه نامه دست کسی دیگه ای می افتاد چی می شد؟ باید به داریوش بگم. باید بگم داداشم دندونای این پررو رو توی دهنش خورد و خاکشیر کنه. نامه رو توی مشتم گرفتم و رفتم سر کلاس. اونو توی کیفم گذاشتم. اون شب موقع خواب جملاتش توی سرم میچرخیدن. حتی یواشکی دوباره پا شدم و نامه رو خوندم. بعدم با خودم گفتم پس چرا نمیگی ثریا؟ چرا به داریوش نمیگی؟ بگو خودتو خلاص کن. بعدش هم زیر لب میگفتم آخه گناه داره، مگه چی کار کرده؟ جنگ با خودم تا دمادم صبح ادامه داشت و آخر به این نتیجه رسیدم که عقد کنم و بی محلی کنم تا خودش از رو بره. صبح دیدمش دم دکون ایستاده بود و داشت کیسه ها رو داخل دکون می برد. با هم چش تو چش شدیم. خواستم عقد کنم و سرمو پایین بندازم، اما به جاش یه لبخند پت و پن تحویلش دادم. این پسر چرا اینقدر مهربون لبخند میزد؟ انگار چشم و لبش با هم میخندیدن. دندونای صاف و سفید و ردیفش از این طرف خیابونم برق میزد. همه این اتفاقا فقط یه لحظه بود، اما باعث شد تا ظهر من خودم رو سرزنش کنم و نیشگون بگیرم. همش به خودم میگفتم آخه احمق، چرا به یه غریبه‌ای که حتی اسمشو نمیدونی اینطور پت و پهن خندیدی؟ اون روزا مادرم و اختر توی بدوی مراسم نامزدی بودن. انگاری قرار بود اختر و شهرام به آمریکا مهاجرت کنن و کاراشون باید زودتر سر و سامون میگرفت. از اینکه تنها خواهرم داشت از پیشم میرفت غصه‌ام گرفته بود. از طرفی هم حس میکردم وقتی میترا این موضوع رو بفهمه اونم از دست میدم. چه بیچاره بودم من. بی دلیل سنگ وسط آسیاب شده بودم. مادرم و اختر به زور منو با خودشون بردن برا خرید. خیابون لاله‌زار انگار مثل همیشه قیامت بود. شلوغ و پر از سر و صدا. حتی خیاط خونه ها هم یکی جارچی بیرون از دکون گذاشته بودن تا براشون تبلیغ کنه. انگار ویترینای زیبا و رنگارنگ آدم رو مسحور میکرد. چرخی رد میشد و چاقاله نوبرونه داشت. اون یکی رد میشد و هنوز باقالی میفروخت. اینجا از شیر مرغ تا جون آدمیزاد هر چی میخواستی مهیا بود. فقط کافی بود با جیب پر از پول بری. کاغذای اطلاعیه تئاتر و فیلم‌ها اونقدر جالب بود که من جلوی هر کدوم که میدیدم به در و دیوار چسبیدن یکم پا شل میکردم و نگاهی مینداختم و صدای مادرم و اختر رو در آورده بودم. اختر به تک تک مغازه‌ها سر میزد. هر لباسی که فکرش رو هم نمیکردم میپوشید. بلند، کوتاه، قرمز، سبز، زرد، سفید. مادرم 2 تا در میون، یکی هم تن من میکرد. هر چی میگفتم بابا بسه، من همینو انتخاب میکنم. اما انگار به گوششون نمیرفت. 2 تایی مشورت میکردن و میگفتن نه خوب نیست، برو در بیار. بالاخره بعد از ساعتها چرخیدن دلم از ضعف مالش میرفت. از سر صبح بیرون اومده بودیم و لب به هیچ چیزی نزده بودیم. آخر با اصرار من نشستیم و خورده و نخورده اختر دوباره بلندمون کرد. با هیجان سمت مغازه‌ای رفت و لباس پشت ویترین رو با ذوق به مادرم نشون داد. مادرم عینکش رو یکم جابجا کرد و گفت خیلی قشنگه. نگاهی به لباس کردم و گفتم تو را به خدا نجاتمون بده ای لباس جادویی. انگار کارساز بود، چون اختر واقعا لباس رو پسندیده بود. لباسی گلبهی رنگ خیلی خیلی روشن با آستینای کوتاه پفی و دامن راسته. فقط روی قسمت سینه تور کوچیکی داشت و
به همراه یک گل سر نیمتاج مانند از جنس همون تور اونو میفروختن. همه اینا با هم دل اختر رو برده بود. قیمت شکم بالا بود. اما خانم فروشنده اونقدر از دوخت خیاط ارمنی و حرفه‌ای و کاردانش تعریف کرد که مادرم رو راضی کرد و لباس عروس خریده شد. برای منم یه پیراهن آبی نفتی بلند آستین سروب ساده اما زیبا خریده شد. هنوز از لباس راحت نشده بودیم که اختر گفت حالا باید بریم کفش براش بخریم. دیگه دلم میخواست همونجا کف بازار بشینم. اما مجبور بودم همراهیشون کنم. رفتیم پی کفش. بالاخره نزدیکای غروب بود که اختر یه کفش پاشنه تخم مرغی صدفی پسندید و منم یه کفش معمولی دیدم و به همون رضایت دادم. فقط دلم میخواست هر چه زودتر به خونه برگردیم. پاهام زغزغ میکرد و ورم کرده بود. رسیدم مستقیم روی زمین ولو شدم. اما اختر لباس و کفش رو با هم پوشید تا از هماهنگ بودنشون مطمئن بشه. مادرم برای خودش لباس نخریده بود و گفت کت و دامن نوعی داره که همونو میپوشه. احتمالاً به خاطر خرج بالای اختر بود. خواهرم همیشه از هر چیزی بهترینشو میخواست. برعکس من که شاید به چیزای حتی معمولیم دل خوش میکردم. مثل نامه‌ای که بین لباسام قایمش کرده بودم و بیتاب منتظر خوابیدن همه بودم تا برای بار صدم برم و بخونمش. 2 روز مونده بود به نامزدی. از ترس میترا به مدرسه نمی رفتم. دلم نمیخواست با میترا روبرو بشم و باهاش چش تو چش بشم. شب قبل نامزدی موهای مشکی و بلند اختر رو بیگودی‌های درشت پیچیدم تا حالت بگیرن. از صبح تو خونه ما چه بروبیایی بود. پدرم تمام خونه و حیاط رو پر از صندلی‌های فلزی کرده بود. قرار بود یکی از بزرگای فامیل شهرام بین عروس و داماد صیغه محرمیت رو بخونه و با هم عقدشون کنن. مطمئن نبودم که میترا هم میاد. ولی دلم شور میزد. لباس آبیم رو پوشیدم و موهای لختم رو ساده دورم ریختم و از مادرم اجازه زدن ماتیک صورتی خیلی کم رنگی رو به مقدار کم، اونم بعد از کلی بغض و قهر گرفتم. پدر و مادر شهرام و بعدم خودش با سبد گلی بزرگ وارد شدن. با دیدن مادر میترا دلم تو سینه فرو ریخت. پشت سرشون چش تو چش شدم با میترا. میترایی که چشماش کاسه خون بود و اشکبار بود. لباس سفیدی تا روی زانو پوشیده بود. با دیدنش سرمو پایین انداختم. تا آخر شب نفهمیدم چی شد و چطور گذشت از ناراحتی. آخه دوست نداشتم دوستم ازم دلگیر باشه. ناراحت بودم و فقط منتظر بودم مجلس تموم بشه و خونه خالی بشه و من به رخت خوابم پناه ببرم. روز بعد میترا به مدرسه نیومد و من دلگیر سرم روی میز گذاشته بودم که الهام با حالت خاصی گفت خانم محترم پستچی نامه آورده. کاغذی رو توی دستم گذاشت و گفت امروز بهم داد. احتمالاً فکر کرده امروزم نمیای. با هیجان بازش کرده بودم. نوشته بود چند روزی هست که شما را نمیبینم. انشاءالله که حالتان خوب و روزگار بر وفق مرادتان باشد. فقط ترسیدم نیامدن شما علت خاصی داشته باشد. خدا کند که اینطور نباشد. تا به حال هیچ چیز از خدا نخواسته بودم. اما این بار خواستم که حال شما خوب باشد. وای، باورم نمیشد. نگرانم شده بود. فهمیده بود چند روز نیومدم. یعنی تا این حد به من توجه داشت. از خوشحالی سرخوش و سرمست خندیدم. اما یهو به خودم اومدم و گفتم چرا میخندی ثریا؟ بیچاره. اگه داریوش و بابات بفهمن زنده نمیذارنت. تازه اگه از دست اونا همجون سالم به در ببری مادر میکشتت. حال خوشم خراب شد. سعی میکردم خودم رو جمع و جور کنم و به روی خودم نیارم. اما بیفایده بود. هر صبح و هر ظهر با هر رفت و برگشت از مدرسه نگاهامون تو هم گره میخورد. عجب چشمای مهربونی داشت. تو زندگی کوتاه خودم تا به حال صورتی به این مهربونی و آرومی ندیده بودم. عجیب منو به سمت خودش میکشون. الهام دیگه متوجه نگاه‌ها و
نامه‌های گاه و بیگاهش شده بود و مثل شریک جرمی با من همکاری میکرد. اما میترا با من قهر سنگینی کرده بود و هیچ حرفی با من نمیزد و کلاً دوستیش رو با من تموم کرده بود. دلم ازش شکسته بود. من واقعاً مقصر نبودم. اصلاً هیچ تقصیری نداشتم. فقط ترسیده بودم که اون موقع به میترا بگم. آخه دوست نداشتم از دهن من بشنوه. اما میترا طور دیگه‌ای برداشت کرده بود. یه روز از الهام پرسیدم: الهام، به نظر تو هم چهره این پسر خیلی مهربونه یا فقط من اینجوری میبینمش؟ الهام ریز خندید و گفت: نه، واقعا صورتش مهربونه. آدم چشپاکی هم هست. وقتی میخواد دست من نامه بده، اونقدر سرشو میندازه پایین که میخواد به پاهاش برسه. چجوری چشمش تو رو دیده اینو نمیدونم، اما کلا نگاهش به تو فرق داره. حرفم رو توی دهنم مزه مزه کردم و پرسیدم: الهام، تو میدونی اسمش چیه؟ الهام با حیرت نگاهم کرد و گفت: مگه تو نمیدونی؟ با خجالت گفتم: نه. الهام پرسید: این همه نامه نوشته، یعنی اسمشو تا حالا بهت نگفته؟ سرمو بالا انداختم. الهام گفت: جالب شد، چقدر مرموزه. راست میگفت، واقعا مرموز بود. چرا اسمشو تا به الان به من نگفته بود؟ تابستون اومد و دیدارای ما قطع شد. شبا رو به زور به صبح میرسوندم. مادرم تو کتابخونه عمومی که به تازگی تو محله ما باز شده بود منو ثبت نام کرد تا اوقات فراغت تابستونم به قول پدرم به هدر نره. راه کتابخونه هم هیچ ربطی به دکون پسر چش قهوه‌ای که دل منو برده بود نداشت و همین موضوع منو بیتاب و کلافه کرده بود. یه روز که از کتابخونه برمیگشتیم توی راه با مادرم الهامو دیدیم. مادرم الهامو برای روز بعد به خونمون دعوت کرد. الهامم از خدا خواسته قبول کرد و اومد. ناهارو خوردیم. بعدش که دوتایی تنها بودیم الهام رو کرد به من و گفت: خب ثریا خانوم، میدونستی این آقای مجنون چند تا نامه برات داده توی این مدت؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم: الکی نگو. دست کرد و از توی کیفش یک کیسه در آورد و گفت: بگیر، ارزونی خودت. این عشق نامه نویس نزدیک بود سر من بدبخت پستچی رو به خاطر اینها به باد بده. خواهر کوچیکم اینا رو پیدا کرده بود و از کی تا حالا دارم بهش باج میدم که دهنش رو بسته نگه داره. آهای ثریا، با تو هستم. کجایی؟ محو در خطوط نامه ها بودم. تاریخ داشتن. اولیا رسمی و مثل همیشه بود. ولی کمی جلوتر که میرفت رنگ عاشقانه به خودش میگرفت. تا جایی که توی نامه آخر نوشته بود: عاجزانه ازت خواهش میکنم برای یه بار هم که شده اجازه بدی ببینمت. از نزدیک، نه از این طرف خیابون. از روبرو. فقط یه بار. فقط یه بار با من حرف بزن و بعد هر چی خواستی بکن. هر چی تو گفتی من گردنم از مو باریکتر. اطاعت میکنم. آخرشم برام نوشته بود: ای ماه تابانم، از وقتی که نمیبینمت زندگی برایم تیره و تار شده. تازه چند وقتی بود که با نگاه زیبای تو قلب سردم گرم شده بود. خواهش میکنم اجازه بده این نگاه را از نزدیک ببینم. سرم رو توی نامه فرو بردم. اشک توی چشمام جمع شده بود. نمیدونستم این احساسات واقعی هستن یا این چشمای مهربون چشمای همون گرگی بود که پدرم همیشه میگفت. اما هرچی بود نفس منو بند آورده بود. به واسطه الهام باهاش قراری گذاشتم و به هر سختی و ترفندی بود الهام مادرم رو راضی کرد تا ما دوتا به تنهایی به کتابخونه بریم. وقتی بیرون اومدیم گفتم: الهام، مسئول کتابخونه اگه ما رو با یه پسر ببینه حتما به مادرم میگه. الهام گفت: از دست تو با این مغز فندقیت. آخه ثریا، من که توی کتابخونه قرار نذاشتم، توی قنادی قرار گذاشتم. اینو که شنیدم یکم راحت شد دلم. اما تا رسیدم به قنادی دل تو دلم نبود. هر در آینه‌ای یا شیشه‌ای که پیدا می‌کردم خودم رو توش نگاه می‌کردم.
یه پیراهن سفید و یه دامن مشکی پوشیده بودم و تل سفید رنگ ساده‌ای به موهام زده بودم. کفشی که برای نامزدی اختر خریده بودم رو هم پوشیده بودم و وقتی به قنادی رسیدم حتی قبل از این که ببینم پشت کدوم میز نشسته گرمای نگاهش رو احساس می‌کردم. همون نگاهی که مدت‌ها نمیدونستم صاحبش کیه اما روی خودم احساسش می‌کردم. دستم که تو دستای الهام بود یخ کرده بود و با وحشت دور و برم رو میپاییدم. انگار چشماش صدام میزد. چون تا سرم رو بالا آوردم مستقیم به جایی که نشسته بود خیره شدم. یه پیراهن سفید آستین کوتاه و یه شلوار مشکی تنش بود. کفشای قهوه‌ای رنگ که همرنگ چشما و موهاش بود. الهام دستم رو رها کرد و گفت نترس ثریا، رنگت مثل گچ شده. برو آروم بشین، منم دم در کشیک میدم. مطمئن باش نمیذارم کسی ببینتت. بعدم با خنده گفت خیالت راحت، مثل عقاب مراقبتم. رفتم و پشت میز 2 نفره نشستم و اینطور بود که اولین قرار من با عشقی که قرار بود زندگیم رو زیر و رو کنه توی تابستون سال 1344 صورت گرفت. فقط 14 سالم بود. شاید از تمام دخترای توی قنادی کوچیک‌تر بودم. نشستم و سرمو پایین انداختم و اون گفت سلام. با 1000 بار رنگ عوض کردن سرمو بالا آوردم. وای خدایا، چقدر صورتش زیبا و دلنشین بود. نمیدونم، شایدم تو نظر من اینجور بود. چشمای قهوه‌ای روشن و بینی متناسب و لبای خوش‌بر. چقدر از من بهتر و قشنگتر بود. چرا اصلا به من توجه کرده بود؟ دودل شدم که گفت جواب سلامم رو نمیدی؟ با من و من گفتم ببخشید، سلام. گفت خیلی ممنونم که اومدید. قدم روی چشم من گذاشتید. ساکت سرمو پایین انداخته بودم و به تصویر خودم توی شیشه میز خیره شده بودم که گفت چی میخورید ثریا خانم؟ با صدایی که خودمم به زحمت میشنیدم پاسخ دادم فرقی نداره. گفت پس با اجازه شما به سلیقه خودم انتخاب میکنم. چند دقیقه بعد گارسون با 2 تا کیک خامه‌ای بزرگ کنار ما بود و اون رو جلوی رومون گذاشت. من وقتی دلشوره میگرفتم زیاد میخوردم و حالا توی این شرایط این کیک هوش از سرم برده بود. آروم چنگالو برداشتم و شروع به خوردن کردم. از خودش میگفت. از اینکه بار اولی که منو دیده شب تا صبح بیدار بوده و به فکرم بوده. از اینکه هوش از سرش برده بودم. از اینکه چقدر منتظر بوده هر صبح از راه برسه و منو از دور ببینه. همه اینا رو گفت و بعدم ادامه داد که روزی که گوشواره‌های گیلاس انداخته بودی و توی شیشه مغازه خودتو نگاه می‌کردی، احساس کردم قلبم از سینم بیرون میزد. مطمئن شدم که عاشقت شدم. گوشای من سرخ شد و متعجب نگاهش کردم که گفت منو ببخش ثریا خانم. امروز به اینجا دعوتت کردم تا ازت حلالیت بگیرم. منو ببخش که هر لحظه تو رویای تو هستم. میدونم برای کسی با شرایط من این کار اشتباهیه. خودمم تو عذابم. خواهش میکنم منو ببخش. به ناگاه چشمم به ظرف کیکا افتاد و دیدم بی اختیار هر 2 تا رو خوردم. با نگرانی گفتم وای ببخشید، من هر 2 رو خوردم. چشماش که به ظرف افتاد شروع کرد به خندیدن و گفت نوش جونت. الهام اشاره میکرد که پاشو بریم. اونقدر خجالت کشیده بودم که مثل فنر از جا در رفتم و لحظه آخر برگشتم و نگاش کردم. بغض داشت انگار. چشماش اشک‌آلود بود. پرسیدم ببخشید، اسم شما چیه؟ اشک چشمش فرو ریخت و آروم گفت اهورا هستم. اهورا، چه اسم قشنگی. خدا رو شکر مادرم از جریان کتابخونه نرفتن ما بویی نبرده بود. اما سخن عشق بی آنکه برآید به زبانم، رنگ رخساره خبر می‌دهد از حال نهانم. گاه گویم ز پریشانی حالم، باز گویم که عیان است، چه حاجت به بیانم. مادرم وقتی منو دید پرسید و گفت
ثریا مادر، چی شده؟ چرا صورتت سرخه؟ بدون اینکه جوابی بدم سری توی اتاق رفتم و برای فرار از سوالای مادرم و اختر سرم و زیر پتو فرو بردم. همه که خوابیدن نامه‌هاشو بیرون آوردم. حالا که اسمش رو هم میدونستم حسم بهش چند برابر شده بود. یاد قطره اشکش بدنم رو داغ میکرد و سرم رو گیج میبرد. چرا جوری با من حرف زد که انگار قصد خداحافظی داشت؟ انگار دیگه قرار نبود برام نامه بنویسه یا قرار نبود نگاهش رو به من بدوزه. چرا گفت کسی با شرایط من؟ مگه شرایطش چجوری بود؟ کاش امروز نمیرفتم. حالم بد شده بود. حالا که میدونستم چقدر دوستم داره، چطور عاشقم شده، نمیتونستم یه لحظه از فکرش بیرون بیام. بیتاب و بیقرار شده بودم. کارم شبانه روز فکر کردن به اهورا بود. الهام به خونه ما اومده بود. مادرم که از حال پریشونم با خبر شده بود به الهام گفته بود علت پریشون احوالی منو براش جویا بشه و بره یواشکی بهش خبر بده. اما نمیدونست که الهام توی تک تک اون مراحل شریک جرم من بود. الهام اومد پیشم و گفت چرا اینجوری میکنی ثریا؟ مادرت کامل فهمیده یه طوریت شده. خودتو جمع و جور کن. لو میری یا این از من گفتن. گفتم الهام اصلا حوصله ندارم. دیگه اهورا رو ندیدی؟ که گفت چرا دیدم؟ گفتم نامه‌ای، حرفی، چیزی، هیچی برا من نفرستاد. الهام آروم گفت نه ثریا. زدم زیر گریه که الهام گفت وای ثریا، تو رو به خدا خودتو جمع کن. الان اختر میاد میبینه ها. گفتم الهام انگار فقط اومده بود اجازه بگیره که در مورد من فکر کنه. گفت حلالش کنم که شبانه روز به من فکر میکنه. یعنی چه شرایطی داره الهام؟ فکرم به هم ریخته. ای کاش نمیرفتم. الهام گفت ثریا میخوای برم ازش بپرسم؟ گفتم نه الهام، فردا بیا به یه بهونه‌ای با هم میریم دم دکونشون. خودم ازش میپرسم. روز بعد همراه الهام زیر نگاه‌های تیزبین مادرم از خونه بیرون رفتیم. اونقدر دلشوره داشتم که حالت تهوع گرفته بودم. وقتی به اون دکون رسیدیم جای خالی اهورا مثل کشیده محکمی توی صورتم خورد. اشکم در اومد. توی دلم میگفتم اهورا کجایی؟ اومدی دل منو بردی و رفتی؟ الهام رفت و از صاحب دکون سراغش رو گرفت و اومد. آروم گفت گریه نکن ثریا. گفت 2-3 روز نیومده، براش مشکلی پیش اومده، اما باز میاد، نگران نباش. اما من نگران بودم. دلم شور میزد. میدونستم به این راحتی نمیشه دوباره از خونه بیام بیرون و اونو ببینم. مخصوصا که حالا مادرم هم شک کرده بود و همه چیزم رو زیر نظر داشت. از بین فامیلای دامادمون برام خواستگار پیدا شده بود. اون زمان مردا همه کاره خونه بودن. اما توی خونه ما برعکس بود. رئیس مادرم بود. چون پدرم بی نهایت عاشقش بود و مرد فرهیخته و فرهنگی بود. یه جورایی سکان تموم زندگی رو به دست مادرم داده بود. اما گاهی اوقات که بحث جدی می شد خودش بر امور نظارت می کرد. مخصوصا توی موارد این چنینی. مزه دهن مادرم رو از بین حرفاش می فهمیدم. کاملا راضی بود و از خانواده خواستگار خوشش اومده بود. گویا مادر اون پسر تنها اومده بود و از پسرش تعریف کرده بود و موقع برگشت مادرم پسر رو که به دنبال مادرش اومده بود یه نظر برانداز و برای من مناسب دیده بود. دلم آشوب شده بود. اگه مادرم میخواست با پسری نامزد کنم من توان گفتن نه رو نداشتم. تنها راه نجاتم پدرم بود که مادر داشت با آب و تاب جریانو براش تعریف میکرد. چقدر خوب میشه آقا محمود. از یه خونواده 2 داماد بیان و 2 عروس از یه خونه بگیرن. یاد چشمای مهربون و مظلوم اهورا داشت آتیشم میزد. وقتی پدرم سری تکون داد و گفت خب، انگار قلب من از حرکت ایستاده بود. آماده گریه کردن بودم که پدرم گفت ثریا هنوز بچه است.
حداقل تا 5 سال دیگه من اجازه ازدواج ثریا رو به هیچ کسی نمیدم. بزرگ بشه، درس بخونه، دانشکده که رفت باشه، مانعی نداره. اما الان هرگز. این دختر فقط 14 سال سن داره. میخوای بدبختش کنی خانوم؟ آرمانها و شعارای من یادت رفته؟ دوره جدید خانوم. چرا مثل قجرها دختر 14 ساله رو شوهر بدم؟ میخوای توی کل منطقه آموزشی بپیچه که آقا محمود دخترش رو شوهر داده و برای دخترای مردم نسخه میپیچه؟ خیر خانوم، خیر، هرگز. مادرم انگار کاخ آرزوهاش خراب شده بود. با لبای آویزون و اخمای تو هم گفت خب آقا، فعلا نشون کرده بمونن تا درسش تموم بشه. اما پدرم با اخم از پشت عینکای مربعی که جدی‌تر نشونش میداد گفت دختری که 5 سال نامزد باشه درس میخونه؟ منو مسخره کردی خانوم؟ مادرم ناراحت شد و به حالت قهر از جاش بلند شد. منم نفس راحتی کشیدم. توی افکار خودم غوطه‌ور بودم. انگاری واقعاً عاشق اهورا شده بودم. طوری که وقتی اسم خواستگار اومده بود تمام سلولای تنم اهورا رو صدا می زدن. باید پیداش می کردم و باهاش حرف می زدم. بازم به یه بهونه‌ای با الهام رفتیم سراغش. اما بازم نبود. احساس خفگی می کردم. تا خود خونه زار زدم و الهامم هر کاری کرد نتونست آرومم کنه. وقتی خونه رسیدیم مادرم پرسید چی شده. منم درد عادت ماهیانه رو بهونه کردم و زیر لحاف خزیدم. باید هر طور بود پیداش می کردم. اما غرورم اجازه نمیداد. از دستش عصبانی بودم. من رو دنبال خودش کشونده بود و حالا غیب شده بود. تا آخر تابستون همش بیتاب بودم و مثل مرغ سرکنده دور خودم میچرخیدم. روز اول مهر موقع برگشتن به مدرسه بود و من از هیجان تا خود صبح بیدار بودم. وقتی به نزدیکی‌های مدرسه رسیدم تمام تنم از اضطراب میلرزید. همه تنم چش شده بود و دنبال اون میگشتم. دیدمش. خودش بود. اونم انگار در جستجوی من بود. معلوم بود 2 چش داره و 2 تا هم قرض کرده. اطراف رو نگاه میکرد. آروم یه گوشه ایستادم و از دور نگاش کردم. هنوز منو ندیده بود. انگار ناامید شد و خواست داخل مغازه برگرده. تا منو دید سر جاش میخکوب شد. ناباورانه نگاه هم کرد و چنان لبخندی زد که تا ته قلبم گرم شد. آروم راهمو به سمت مغازه کج کردم. به کسی چه؟ اگه کسی پرسید میگم میخواستم یکم گردو بخرم. صدای دل بیقرارم توی گوشم میپیچید که فریاد میزد پا تند کن ثریا. به داخل مغازه رفتم. شکر خدا کسی نبود. با دیدنم گفت وای خدایا، درست میبینم. این مغازه حقیر با اومدن شما چقدر نورانی شده. بغض گلوم رو گرفته بود. گله داشتم. با اخم و چشمای پر از اشک گفتم کجا بودی؟ چند باری اومدم سراغت اما نبودی. با چشمای متعجبش به هم نگاه کرد و گفت واقعا باورم نمیشه. آروم گفتم ازتون پرسیدم کجا بودید؟ خدای نکرده ناخوش شده بودین؟ سرش رو پایین انداخت و گفت ثریا خانم، اگه یادت باشه اون روز توی قنادی هم گفتم من شرایط خاصی دارم. یه دنیا غم و درگیری دارم. اشک چشمم بی اختیار ریخت و گفتم منظورت چیه؟ میخوای با این حرفا منو از سر خودت باز کنی؟ سرش رو بین دستاش گذاشت و کلافه گفت تقصیر منه. نمیخواستم ناراحتت کنم. خواهش میکنم گریه نکن. دلم طاقت دیدن اشکاتو نداره. احساس میکردم قلبم در حال پاره پاره شدنه. سنی نداشتم. فقط 15 سالم بود. پسری به این جذابیت و زیبایی عاشقم شده بود و منو به سمت خودش کشونده بود. ولی حالا پسم میزد. توی همین افکار بودم که گفت من برای تو همه چیزو توضیح میدم ثریا. همه چیزو. فقط 1 کلمه به هم بگو. تو هم منو دوست داری؟
خجالت رو کنار گذاشتم و با قاطعیت گفتم بله. با تعجب نگاهی به صورت جدی من انداخت و گفت چقدر خوشبختم که تو هم دوستم داری. حتی اگه این برای اولین و آخرین باری باشه که اینو به هم میگی. همون روز با هم قرار گذاشتیم که یه روزی به هوای خونه الهام موندن و درس خوندن برم توی کوچه باغ خلوت که همون دور و برا بود اهورا رو ببینم. اینکه چطور مادرم رو راضی کردم خودش مثنوی 70 من کاغذ بود. اما آدم عاشق به هر زوری شده به هدفش میرسه. یه پیراهن آبی آسمونی راهدار بلند پوشیدم و بالا پوشی هم تنم کردم. به تقلید از دخترای توی مجله موهام رو بالای سرم بردم و محکم بستم. و کتاب به دست بدو از خونه خارج شدم. از هیجان تمام بدنم میلرزید. دیدمش. ته کوچه ایستاده بود و با اضطراب دستاشو تو هم گره کرده بود. با دیدن من لبخند مهربونش رو دوباره به صورتم پاشید. توی این چند ماه خیلی از دور و نزدیک بهش توجه کرده بودم. این لبخند فقط و فقط برای من بود. به هیچ کس دیگه ای اینجور لبخند نمیزد. با دیدنم گفت خوش اومدی بانو. کوچه رو منور کردی ثریا خانم. گفتم زیاد وقت ندارم. باید زود برم خونه الهام. گفت باشه. پس میرم سراغ اصل مطلب. دوست ندارم اینجا سر پا نگهت دارم که یه وقت اذیت بشی یا کسی ببینه. ثریا، من زندگی خیلی سختی داشتم. یه دایی داشتم که منو بزرگم کرده بود. چون من یتیم بودم و زود پدرمو از دست دادم. دختر دایی داشتم که همسنم بود. مادرم عاشقش بود و مثل دختر خودش میدیدش. داییم هم دوست نداشت ما که این همه با هم در رفت و آمدیم به هم نامحرم باشیم و به گناه بیفتیم. اما واقعا به گناه نمی افتادیم چون من هیچ حسی با افسانه نداشتم. سرم رو با تعجب بالا آوردم و نگاش کردم. اما جمله‌ای گفت که قلبم برای چند لحظه توی سینم از تپیدن ایستاد. گفت ثریا، من به اجبار با افسانه ازدواج کردم. نفسم بند اومده بود. گفتم تو زن داری؟ گفت نه. عصبی گفتم چی میگی پس؟ اهورا آروم گفت فقط 5 دقیقه. 5 دقیقه به هم فرصت بده ثریا. کل این چند سال نحسو برات توضیح میدم. فقط 18 سالم بود که با افسانه برخلاف میلم ازدواج کردم. اونم منو نمیخواست. منو مثل برادرش میدید. اما مادرم و داییم دست بردار نبودن. تا جایی مقاومت کردم که از مادرم سیلی خوردم و به من گفت نمک به حروم. گفت عمرش رو پای من ریخته و حالا خواستش رو سرپیچی میکنه. به ناچار ازدواج کردیم. غرورم اجازه نداد باز هم زیر دین دایی باشم. یه اتاق کوچیک اجاره کردم و گفتم افسانه، اگه منو میخوای باید اینجا با من زندگی کنی. داییم گفت از غیرتت خوشم اومده و افسانه رو مجبور به زندگی با من کرد. جهنم بود ثریا. زندگی که نبود، جهنم خالص بود. زن و شوهری که همدیگر رو نمیخواستن و هر کدوم احساس میکردن بدون اون یکی خوشحالترن. مادرم دم در می نشست و نگهبانی میداد تا مطمئن باشه ما روابط زناشویی داریم. بعد از 1 سال افسانه باردار شد. اونقدر ناراحت بود که کمترین کاری که میکرد این بود که با مشت توی شکمش میکوبید. و منو از اون روز به چشم دشمن خونیش میدید. حتی سر یه سفره با من نمی نشست. تا اینکه دخترم به دنیا اومد. داییم اسمش رو مستانه گذاشت. افسانه اصلا بچه رو نمیخواست. هر بار به یه بهونه‌ای بچه رو به دست من و مادرم میسپرد و ازش دوری میکرد. تا اینکه داییم توی خواب مرد. افسانه که تک دخترش بود تمام ارث دایی رو برداشت و اهورا لباش رو روی هم فشار داد و نفس عمیقی کشید. و ادامه داد وارد ریز ماجرا نمیشم. از من طلاق گرفت و بدون مستانه رفت. بعد چند وقت با یه گردن کلفت پولداری ازدواج کرد و حتی یه بار سراغ مستانه رو نگرفت. دخترم الان 7 سالشه.
اما هیچ خاطره ای از مادرش نداره. مادرم میشینه و بلند میشه و سرکوفتم میزنه که تو عرضه نداشتی زنتو نگهداری و این بچه رو وبال گردن من کردی. وقتی حرفای اهورا تموم شد اونقدر حالم بد شد که سرم گیج رفت و نزدیک بود زمین بخورم. اهورا 2 شونه هام رو گرفت و به چشمام خیره شد و گفت ثریا، من با دیدن تو از خودم بیخود شدم. میدونم اشتباه بوده. میدونم من حق همچین کاری رو ندارم. اما قلب سرد و مرده من با دیدن و لمس حس عشق تو دوباره گرم و زنده شد. منو ببخش. حلالم کن. شونه هام رو از بین دستاش آزاد کردم. حتی 1 کلمه هم جوابش رو ندادم. با چنان سرعتی دویدم و از اون کوچه خلوت فرار کردم که برای خودمم غیر قابل باور بود. اونم با پیراهن و کفشی که کمی پاشنه‌دار بود. وقتی به خیابون اصلی رسیدم نفسم بند اومده بود. با حالت گیجی راه خونه الهام رو در پیش گرفتم. نفهمیدم چطور خودمو به اتاقش رسوندم و سرمو توی بالشش فرو بردم. و در جواب سوالای پشت سر همه الهام که میخواست سر از قضیه در بیاره فقط و فقط اشک ریختم. انگار از خواب شیرینی بیدار شده بودم و خودمو توی یک کابوس وحشتناک میدیدم که راه فراری ازش نبود. خانواده الهام به خیال اینکه ما سخت مشغول درس خوندن هستیم وارد اتاق نمی شدن. وقتی واسه الهام تعریف کردم که اهورا چی گفته اولش سرشو پایین انداخت و یکم فکر کرد و بعد مصمم توی چشم من خیره شد و گفت خوب که چی ثریا؟ مثلا اگه شرایطش اینطوری نبود آخر سر قرار بود چی بشه؟ راست میگفت. توی خیالم چی بود؟ با اهورا به کجا میخواستم برسم؟ آروم گفتم نمیدونم الهام، اما من خیلی دوستش دارم آتیش میگیرم. وقتی به همون حرفا رو زد کم مونده بود توی همون کوچه لعنتی روح از تنم جدا بشه. اصلا انگار دنیا روی سرم خراب شد. توقع هر چیزی رو داشتم جز این یکی. چند وقت پیش برام خواستگار اومده بود که قبلا یه دختر نشون کردش بود و به هم خورده بود. اگه میدیدی بابای من چجور جوابشون رو داد، نزدیک بود با مادر بیچاره و بی تقصیرم بحثش بشه. میگفت مگه دوره قلقلک میرزاست که دختر به اینجور آدم بدم. حالا از شانس من بدبخت بابام منتظر یه شاهزاده با اسب سفیده تا بیاد و تحتقاریشو با خودش ببره. الهام گفت ثریا، مگه تو خیالت بود زن اهورا بشی؟ با قاطعیت جواب دادم و گفتم آره. الهام با چشمای از حدقه بیرون زده گفت دیوونه، پدر تو رو به فامیل دامادتون با اون همه امتیاز نداد، حالا به اهورا میده. گفتم حالا خیلی هم دیگه فرقی نمیکنه. حداقل وقتی پول نداشت میتونستم بگم پول خوشبختی نمیاره یا کار میکنه و پول در میاره. اما با این شرایط محاله. بابام حاضره خودش توی خونه منو چال کنه ولی به اینجور آدمی نده. میدونی که آبروش و حرفش پیش همکاراش براش خیلی مهمه. مخصوصاً که شعار هر روزش اینه که نه به ازدواج دختران محصل. وای حالا دختر خودش اینجوری شده. الهی من بمیرم که راحت بشم. تا خواستم دوباره گریه رو سر بگیرم مادر الهام با سینی خوراکی وارد شد. وقتی خودم رو تو آینه دیدم از مادر الهام خجالت کشیدم. تمام صورتم سرخ شده بود و پلکام ورم کرده بود. الهام گفت حالا میخوای چیکار کنی ثریا؟ گفتم هیچی، سعی میکنم فراموشش کنم. مگه چاره‌ای جز این دارم الهام؟ الهام نگاه ناراحتی بهم کرد و بغلم کرد. صدایی توی گوشم میگفت خودتو جمع و جور کن. برای کی داری گریه میکنی؟ ارزش تو بیشتر از چیزیه که براش گریه میکنی. اما دلم گوش نمیداد. پس با خاطره اون لبخند جادویی که فقط برای من روی صورتش میومد و چشم و لبش رو با هم میخندون چی کار میکردم؟ دوستای عزیز و مهربونم، اگه تا اینجا یه داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید.
1 ماهی از اون روز میگذشت و من با سر پایین به مدرسه میرفتم و میومدم. اصلا و ابدا سرم رو بالا نمی آوردم تا اهورا رو ببینم. اما خدا شاهد بود که طی کردن اون چند متر فاصله تا در مدرسه چقدر برام سخت و نفسگیر بود. مدام خودم رو ملالت میکردم و میگفتم ثریا، به خاطر آبروی پدرت سرت رو پایین نگه دار. به خاطر زحمات مادرت، به خاطر آبروی خواهرت سرت رو پایین نگه دار. خواهش میکنم ثریا، رحم کن به خودت و خانواده بیخبر از همه جات. اما دلم التماس میکرد که یه لحظه سرم رو بالا بیارم، فقط یه نگاه. اما وقتی به جایی نمیرسید بیچاره دلم له میشد و به حال خودش زار میزد. یه روز که از در بیرون میومدیم الهام گفت ثریا، این بیچاره تمام این چند وقت همینجور چشمش خوش شد تا تو یه نگاهی بهش بندازی. ناراحت از الهام جدا شدم. با اشک آروم آروم به کوچه‌ای رفتم که بار آخر دیدمش. اما با دیدن 2 نفری که ته کوچه بودن خشکم زد. اونقدر تعجب کردم که 2 بار محکم چشممو با پشت دست مالیدم. بی سر و صدا و آروم آروم روی نوک پا کمی جلوتر رفتم تا از چیزی که جلوی روم بود و باورش نمی کردم مطمئن بشم. 2 نفر ته کوچه همدیگر رو می بوسیدن. اونقدر غرق در این بوسه بودن که متوجه حضور من نشدن. دختر لباس فرمی شبیه من تنش بود. دقیق تر که نگاه کردم دیدم میترا دوست خودمه. اما پسر که داریوش برادرم بود. خشکم زده بود. انگار ثانیه ها کش می اومدن و این 2 نفر دست بردار از بوسیدن هم نبودن. آروم برگشتم و از کوچه خارج شدم. 1000 تا سوال توی سرم بود. میترا با داریوش چه کار داشت؟ از کی تا به حال با هم بودن؟ اونقدر صمیمی بودن که همدیگر رو اینجوری طولانی میبوسیدن. آخه داریوش که اینجور پسری نبود که ته کوچه خلوت از این کارا بکنه. پس چقدر عشق میون من و اهورا پاک بود. توی این چند ماه تنها برخورد دست اون با من وقتی بود که سرم گیج رفت و نزدیک بود بیفتم. بازم یادم افتاد و اشک چشمم روون شد. روز بعد وقتی جریان رو برای الهام بازگو کردم بیچاره خشکش زده بود و پلک نمیتونست بزنه. آروم گفت مطمئنی ثریا؟ گفتم به همین اندازه که مطمئنم تویی که الان کنارم نشستی الهامی. قشنگ 2 دقیقه ایستادم و نگاهشون کردم. اونقدر سرشون گرم بود حتی متوجه حضورم نشدن. الهام ناراحت سرش رو پایین انداخت. احساس کردم بغض راه گلوش رو گرفته. متعجب پرسیدم الهام چی شد؟ الهام آروم گفت هیچی ثریا. گفتم آخ چقدر من خنگم. نکنه تو داریوش رو دوست داری؟ هان اینطور الهام؟ جان من راستشو بگو. الهام سری تکون داد و حرفم رو تایید کرد. گفتم نمیدونم چی بگم الهام. باید با میترا حرف بزنم. چون قطعاً اگه با داریوش حرف بزنم جواب خوبی به هم نمیده. پاشو بریم سراغ میترا. میترا رو پیدا کردم. با دیدن من و الهام که به سمتش میرفتیم متعجب نگاهمون کرد. از روز جشن اختر و شهرام اصلا با من صحبت نکرده بود. حالا هم که مطمئن شده بود با خودش کار دارم پشتش رو کرد و تون تون شروع به قدم زدن کرد تا از من فاصله بگیره. دویدم و دستش رو گرفتم و گفتم میترا صبر کن کارت دارم. دستش رو از دستم کشید و گفت دست به من نزن. من کاری با تو ندارم. گفتم با من کاری نداری ولی با داداشم داری. چه فرقی میکنه؟ اگه من خواهر اخترم داریوشم برادرشه. رنگ از رخش برید. لباشو جمع کرد و بعد از چند ثانیه سکوت گفت حرف اضافه نزن. منظورت چیه؟ گفتم دیروز ته کوچه باغ با داریوش دیدمت. چی کارش داری؟ خجالت نمیکشی اونجوری داداشم رو میبوسی؟ دستش رو روی دهنم گذاشت و منو به کناری کشون و به الهام گفت تو نگا، به تو مربوط نیست. و گفت بنال ببینم چه مرگته. گفتم چقدر بی‌ادبی. با داداش من چه کار داری؟ میخوای اذیتش کنی، درسته؟
میخوای انتقام اختر رو از داریوش بگیری. شایدم واقعا دوستش داری. کدومشه؟ لب باز کرد و گفت داداش پخمه تو رو چه به دوست داشتن؟ میخوام پدر همه شما رو در بیارم. کاری میکنم آب خوش از گلوتون پایین نره. خوب خواهر نکبتت رو به شهرام انداختی. با چشمایی که سرشار از تعجب بود گفتم چی میگی تو؟ اون دختری که میگفتی شهرام عاشقشه خواهر من بوده. تقصیر من چی آخه؟ با زرخندی گفت باشه تو تقصیر نداری، ولی میتونستی به من کمک کنی که عقدو به هم بزنیم. متعجبتر از قبل گفتم دیوونه شدی؟ من اصلاً چه کاره بودم که بخوام عقدو به هم بزنم؟ با پررویی تمام گفت تو مگه دوست من نبودی؟ چرا پشت خواهر تو گرفتی؟ راست گفت مادرم که میگفت ثریا مارموزه. گفتم دست از سر داریوش بردار میترا، وگرنه به مادرت میگم. که راحت و آسوده به هم گفت بگو، من پوست از سرت میکنم اگه بگی. فکر نکن داداش خرت فقط مثل مو با 2 ماچ و بوس توی دست منه ها. اون خرتر از این حرفاست. با بغض گفتم تو چرا اینطور شدی میترا؟ با خشم گفت شماها اینجوریم کردین. شهرامو از من گرفتید، منو دیوونه کردید. خدا تو و خواهر و مادر و پدر و برادرت رو لعنت کنه. به خدا تاوان گریه های هر شب منو میدید. حالا صبر کن و ببین. دست و پاهام میلرزید. تا به حال توی عمرم با چنین چیزی مواجه نشده بودم. نمیدونستم باید چه عکس‌العملی داشته باشم. وقتی برای الهام اینا رو تعریف کردم بیچاره ماتش برده بود و گفت ثریا این میترا عجب مار هفخطیه. به نظرم به مادرت بگو. 2 روز مدام توی خونه داریوش در مورد میترا از من میپرسید. اما دهنم باز نمیشد تا نیت میترا رو به برادر ساده دل و دلنازکم حالی کنم. با اینکه از من و اختر بزرگتر بود، اما گاهی چنان رفتاری داشت انگار بچه کوچیک مادرم بود. هر چقدر با خودم کلنجار رفتم نشد چیزی بگم به مادرم. دوباره رفتم سراغ میترا. کاملا وقیحانه گفت چیه؟ دوست نداری عمه بچه من باشی؟ خشک شدم. ادامه داد داداشت گفته داره خانواده رو راضی میکنه تا به خواستگاری من بیاد. به نظرت روز خواستگاری چی بپوشم؟ تو مشکی بپوش به نظرم ثریا. خندید و خنده کنان از پیش من رفت. انگاری واقعا دیوونه شده بود. یعنی عشقش به شهرام اونقدر بزرگ بود که عقل از سرش برده بود. چند روز بعد مادرم هم در مورد میترا سوال و جوابم کرد. گفتم چرا میپرسی مادر؟ مادرم گفت دختر خوب سوال مادرش رو با سوال جواب نمیده عزیزم. گفتم داریوش از شما خواسته برای خواستگاری پیش قدم بشید. که مادرم گفت آره تو از کجا میدونی دختر؟ ترس و کنار گذاشتم و گفتم این کارو نکنید. میترا اصلا دختر خوبی نیست. مادرم پرسید چرا دخترم؟ چیزی میدونی؟ قطعاً جرأت نداشتم از جریان شهرام چیزی بگم. چون مادرم پوست سرم رو میکن که تو میدونستی و قبل از عقد چرا بهمون نگفتی. پس ترجیح دادم به گفتن چیزی که ته کوچه دیده بودم بسنده کنم. مادرم یکی توی لپش زد و گفت اوا خاک عالم، چه دریده و بی حیا. واه واه واه، این که از الان اینجور پر رو بی ادبه 2 روز دیگه چی کار میکنه؟ گفتم تو رو به خدا نگید من گفتم. مادرم جواب داد و گفت نه مادر، خوب کردی گفتی. آفرین به تو. چیز دیگه ای هم فهمیدی بیا بگو. منم برم گوش این داریوشو بپیچونم. چقدر این پسر احمقه آخه. دل توی دلم نبود. میترسیدم مادرم اسمی از من ببره و داریوش ازم ناراحت بشه. 2-3 روزی بود که مریض شده بودم و مدرسه نمیرفتم. بدنم میلرزید و تب کرده بودم. هزیون میگفتم و وسط خواب و بیداری اهورا رو میدیدم. خودمم نمیدونستم. واقعا علت اصلی این حال بدم چاییدن بود یا داغی که توی دلم داشتم. هرچی بود منو کامل توی رخت خواب انداخته بود و از شدت تب از خود بی خود کرده بود. میفهمیدم که گاهی مادرم بالای سرمه و گاهی هم اختر.
چند روز بعد یکم حالم بهتر شده بود. اختر داشت بهم سوپ میخوروند و خیره نگاهم میکرد. گفتم چیه اختر؟ کوفتم شد. خب اگه دلت میخواد برو برا خودت بریز و بخور. که گفت واسه یه سوپ اینجوری نگات نمی کنم. برا چیز دیگه است. گفتم مثلا چی؟ پرسید ثریا اهورا کیه؟ یکه خوردم. با دهن باز نگاهش میکردم که گفت میخوای بدونی از کجا فهمیدم؟ آره نترس، کسی به هم نگفته. خودت تو خواب و بیداری صداش میزدی. حتی وقتی بهت گفتم کیه گفتی عشقمه. خجالت زده سرم رو پایین انداختم. که اختر گفت ثریا میدونی اگه بابا جان بفهمه خیلی ناراحت میشه. از تو توقع نداره. پس بهتره هر چی که هست زودتر تمومش کنی. گفتم تموم شده اختر. پرسید پس چرا هنوز صداش میزنی؟ گفتم آخه من هنوزم دوستش دارم آبجی. اختر با اخم گفت به خاطر خودت میگم فراموشش کن. سینه رو برداشت و با قهر از اتاق بیرون رفت. حالم بهتر شده بود و به مدرسه برگشتم. اما زیر چشمام گود شده بود و رنگم کاملا زرد بود. بیحال رفتم توی کلاس و خودم رو روی نیمکت کنار الهام انداختم. حتی حوصله جواب دادن به سوالای الهامو هم نداشتم. مدرسه که تموم شد موقع برگشتن هنوز از در مدرسه خارج نشده بودم که دیدم میترا با شدت و سریع به سمتم میاد. منو به سمت دیوار کشید و گفت دختره دهن لق عوضی، چنان بذارم تو کاسه تو و اون داداشت که نفهمید از کجا خوردید. حالا ببین. ضعف داشتم و اصلا حوصله بحث نداشتم. بی توجه راهم رو کشیدم و رفتم. فردای اون روز موقع برگشت از مدرسه مثل همیشه سرم رو پایین انداختم تا اهورا رو نبینم. اما تک تک سلولای وجودم اسمش رو فریاد میزد. شب قبل نامه‌هاش رو از ترس اختر پاره کردم و دور ریختم و حالا انگار جای خالی نامه‌ها داشت منو آتیش میزد. آروم آروم و ناخودآگاه راهم رو به سمت همون کوچه باغ خلوت کج کردم. هوا ابری رو گرفته بود. از خودم خجالت میکشیدم که اینطور راحت دلم رو باخته بودم. از خانواده بی خبر از همه جامم خجالت میکشیدم که اینطور نگرانشون کرده بودم. بدنم میلرزید. بالا پوش بافتنیم رو به تن دردناکم بیشتر فشردم. تو فکر و خیال خودم بودم که یه آن احساس کردم صدای پایی از پشت سرم میاد. گفتم شاید رهگذری باشه. قدم هام رو سریعتر کردم. صدای پا هم تندتر شد. ای ثریای احمق، کدوم رهگذری از کوچه بنبستی که بین دو تا باغ کشیده شده میگذره. وحشت تمام وجودم رو گرفته بود. برگشتم و پشت سرم رو نگاه کردم. پسر کوتاه قدی بود اما پر و عضلانی. شبیه کشتیگیرا بود. کاملا به من خیره شده بود و به سمتم می اومد. یعنی از کجا دنبالم بود و من نفهمیده بودم. نفسم توی سینه حبس شده بود. مثل طعمه‌ای که توی دام گیر افتاده باشه عقب عقب رفتم و به دیوار خوردم. مستقیم به سمتم اومد و گفت چیه موش کوچولو؟ ترسیدی؟ با لکنت گفتم تو رو خدا به من کاری نداشته باش. به خدا من نه پول دارم نه طلا. که گفت پول و طلا برا چیه؟ من خودتو میخوام موش کوچولو. دستش رو روی شونه من گذاشت و فشار محکمی داد و وادارم کرد بشینم. تمام پشت کمرم از کشیده شدن به دیوار زخم شد و آهم به هوا رفت. که گفت صدا در بیاد، با این قرمه و قیمه شدی. برق چاقوی کوتاه و پهنش چشمم رو زد. چشمامو بستم و از خدا خواستم با التماس که راه نجاتی جلوی پام بذاره. تصاویر وحشتناکی از جلوی چشمم با سرعت رد شد. اگر مادرم میفهمید منو با یه چاقو ته کوچه خلوت قیمه و قرمه کردن چه حالی میشد. سردی چاقو رو روی صورتم حس کردم. درست سمت چپ پایین لبم. بوی نفس چند شاورش توی صورتم میخورد. که گفت به چی مینازی؟ این یادگاری روی صورتت بمونه تا یادت بمونه کمتر از خودت عوضی بازی در بیاری. جیکت در بیاد زبونتو در میارم. میذارم کف دستت. گفتم
تو رو به خدا. که گفت خفه. گفتم هر چی بخوای بهت میدم. فقط کاری با من نداشته باش. با آرنج راستش محکم توی چونه و فکم کوبید. حس کردم فکم شکست. ضعف کردم. خدایا چرا کسی از این کوچه لعنتی رد نمیشه؟ عجب غلطی کردم که تنهایی اومدم اینجا. خدایا خودت به فریادم برس. درد وحشتناکی توی صورتم پیچید. انگاری نوک چاقو رو توی لپم فرو کرده بود. با چشم بسته نفسم حبس شده بود. انگار قلبم میخواست از سینه بیرون بزنه. تسلیم شده بودم. حتی جرأت جیغ زدن نداشتم. توی دلم فقط خدا رو صدا میزدم. با صدای فریاد کسی چشممو باز کردم. اما به خاطر درختای در هم تنیده‌ای که از دیوار هر دو باغ سر بیرون آورده بودن و شاخ و برگاشون توی هم فرو رفته بود، جلوی نور رو گرفته بودن و چشمم درست نمیدید. توی یه لحظه انگار مردی که وارد کوچه شد با کسی که چاقو به دست داشت درگیر شد. ظرف کمتر از 3 دقیقه همه این اتفاق افتاده بود. اون مرد که نمیدونم هنوز کی بود و به فریادم رسیده بود، همینطور که مرد چاقو به دست رو میزد با فریاد از من میخواست که فرار کنم و برم. اما مرد چاقو به دست اونقدر صدای فریادش بلند شد که من با 2 دست گوشامو گرفتم و روی زمین نشستم. تمام تنم از وحشت میلرزید. پاهام سوس شده بود و نمیتونستم از جام تکون بخورم. کم مونده بود دامنمو خیس کنم. کم کم انگار توجه همه به کوچه باغ جلب شده بود. سر و صدا شد. صدای چند تا مرد می اومد. سوزش وحشتناکی توی صورتم داشتم. بغض راه گلوم رو گرفته بود. با برخورد دستی روی شونم جیغ بلندی کشیدم و از ترس خودم رو به دیوار فشار دادم. احساس کردم پشت کمرم خیس شده. اما انگار از زخم کمرم داشت خون می چکید. صدای دلنشین مردونه‌ای آروم در گوشم گفت: ثریا، منم عزیزم، نترس، اینجام مراقبتم. انگاری خیالم راحت شده بود که قرار نیست بمیرم. جلوی چشمم سیاه شد و همه چیز در تاریکی فرو رفت. یکی صدام میزد: ثریا جان، بمیرم برات. تقصیر من بود که پاتون نکردم. بلند شو، چشمم رو باز کردم. چند زن بالای سرم نشسته بودن و روی صورتم آب میپاشیدن. اهورا هم کمی اون طرفتر کنارم نشسته بود. با دیدن چشمای بازم اهورا گفت: خدایا شکرت. خوبی ثریا؟ کی بود اون حرومزاده؟ میشناختیش؟ با یادآوری اتفاق افتاده سر جام سیخ نشستم. تموم تنم درد میکرد. با گریه گفتم: تو رو خدا منو ببر پیش مامانم. ببر خونمون. اهورا انگار توقع این حرف رو نداشت و گفت: میبرمت مریض خونه. خودمم میمونم. خبر میفرستم مادرت بیاد. وقتی اومد من میرم. گفتم: تو رو به خدا اهورا، تنهام نذار. اهورا با گفتن این که دوست برادرمه و من رو به خونه میرسونه مردم رو پراکنده کرد. دستمالی روی لپم گذاشته بودن. اهورا گفت: حالا اگه من تو رو اینجور به جای مریض خونه ببرم پیش خونوادت، نمیگن چقدر بی غیرت بود؟ ترسید بیفته گردنش، سری آوردش در خونه. گفتم: نه نمیگن. منو ببر پیش مادرم. حقیق گریه هام شدت گرفته بود. خیلی ترسیده بودم. فقط دلم میخواست به آغوش مادرم پناه ببرم. اهورا که اشکای منو دید گفت: باشه، گریه نکن، چشم. هر کاری تو بگی همونو میکنم. سری ماشینی گرفت و منو سوارش کرد. ازش پرسیدم: چطوری اومدی؟ از کجا فهمیدی؟ که گفت: من داشتم تو رو نگاه میکردم. اما حس کردم این مردک از اون طرف خیابون به تو خیره شده. تو که راه افتادی خواستم برگردم تو مغازه که به نظرم اومد این دنبالت راه افتاد. یکم نگاه کردم. مطمئن که شدم دویدم. بعد انگار یهو آب شدید رفتید تو زمین. مثل دیوونه ها تون تون چند تا کوچه اطرافو گشتم. تقصیر من بود. خاک بر سرم. باید زودتر راه میافتادم. منو ببخش ثریا. وحشت زده گفتم: یعنی این از دم مدرسه دنبال من اومده بود؟ اهورا سرش رو تکون داد و گفت: همین کوچه بودید، آره؟
آقای راننده، برو داخل کوچه. از ماشین به سختی و با کمک اهورا پیاده شدم. بدنم میلرزید و زخمای کمرم به شدت میسوخت. توی چشم هم زدن حتی قبل از اینکه دست اهورا برای کوبیدن به در بخوره، دیدم داریوش خودش رو با شدت به اهورا کوبید و دوتایی وسط کوچه پخش زمین شدن. داریوش فریاد کشید: با خواهرم چی کار داری کثافت؟ اهورا 2 دستاش رو جلوی صورتش گرفت تا از مشت احتمالی داریوش در امان باشه. قلبم خودش رو با شدت به قفسه سینم میکوبید. فقط تونستم فریاد بزنم: داداش، اشتباه میکنی. در خونه باز شد و پدر و مادرم با رنگ پریده بیرون اومدن. اهورا هر 2 دست داریوش رو محکم گرفته بود و در مقابل تقلاهای داریوش مقاومت میکرد. انگار حالا که پدرم رو دیده بود و باید در مورد اهورا توضیحی میدادم، فهمیده بودم چه غلطی کردم که تا در خونه آوردمش. مادرم جیغ کشید: ثریا مادر، چه بلایی سرت اومده؟ این دستمال خونی چیه روی صورتت؟ دستمال رو محکم به صورتم فشار داده بودم و جرأت تکون دادنش رو نداشتم. اهورا فریاد زد: آقا پسر، از روی من بلند شو، توضیح بدم. سوء تفاهم شده. من کنار در تکیه داده بودم و جرأت تکون خوردن نداشتم. پدرم به داریوش گفت: سریع از روی آقا بلند شو. همسایه ها دارن جمع میشن. پدرم دست اهورا رو گرفت و داخل خونه کشون. مادرم با گریه منو داخل برد. تا نشستم چرخید که از پشتم به آشپزخونه بره. اما با دیدن کمرم جیغ کوتاهی کشید و سری دستم رو از روی صورتم برداشت و با دیدن صورت خونی من از حال رفت. مادرم با گریه منو داخل برد. منو نشوند و چرخید که از پشتم به آشپزخونه بره. اما با دیدن کمرم جیغ کوتاهی کشید و سری دستم رو از روی صورتم برداشت و با دیدن صورت خونی من از حال رفت. اختر که تازه از اتاق بیرون اومده بود دوید و به داد مادرم رسید. من به گریه افتاده بودم و پدر بیچارم با رنگ پریده نگاهم میکرد. به سختی لب باز کرد و گفت: چی شده دخترم؟ کی این بلا رو سرت آورده؟ داریوش به اهورا نگاه کرد و فریاد زد: تو کردی؟ اهورا گفت: خدا شاهده، اشتباه میکنید. من صدای فریاد این خانم رو شنیدم و توجهم جلب شد. پدرم به داریوش گفت: سریع از آقا تشکر کن. خواهرتو بردار و به بیمارستان بریم. عجله کن پسر. اختر، کمک کن پیراهن ثریا رو عوض کن. مادرم که تازه به خودش اومده بود باز با دیدن من فریادی کشید و گریه کرد. پدرم به اهورا اصرار داشت که همراه ما بیاد. وقتی گفت: شما به خاطر دختر من چاقو خوردی. اینو که پدرم گفت از جا پریدم. تازه توجهم به کف دستای اهورا رفت که اونو با یه پارچه بسته بودن و تمام دست و انگشتاش غرق در خون بود. رفتیم بیمارستان. صورت من به اندازه 2 سانتی باز شده بود. بخیه زدن. دست پدرم رو فشار می دادم. وقتی کمرم رو تمیز کردن و پانسمان پیچیدن، پدرم سرم رو در آغوشش گرفت. پاسبان خبر کرده بودن. هرچی می پرسیدن جواب می دادم. از اهورا هم سوال پرسیدن. کف دست اونم به اندازه 5 سانت کاملا باز شده بود. به پدرم گفته بود خواسته چاقو رو از دست زارب بگیره که چاقو رو وقتی گرفته اون نامرد فرار کرده. اما خودش زخمی شده. داریوش این وسط دست از سرم بر نمی داشت و می رفت و می اومد و می پرسید: تو ته اون کوچه باغ چه کار داشتی؟ تا آخر سر با تشر پدرم سر جاش نشست. پدرم اونقدر از اهورا تشکر کرد که حد نداشت و می گفت: اگه شما نبودید هیچ معلوم نبود چه بلای وحشتناکی سر ثریای من می آوردن. باید این قضیه رو پیگیری کنیم، ببینیم از کجا آب می خورده. احتمالاً دزدی چیزی بوده. وگرنه کسی با دختر من پدرکشتگی نداره. لرزم گرفته بود. دکتر کلی دارو داده بود و گفته بود روی کمرم نخوابم. پدرم خیلی از مرام و مردونگی اهورا خوشش اومده بود. خصوصاً که وقتی داریوش بهش حمله کرد چیزی بهش نگفته بود و آروم بود و صبوری کرده بود. به اصرار اهورا رو برای شام با خانواده دعوت کرده بود.
برای 2-3 روز بعدش اهورا با خجالت سرش رو پایین انداخت و گفت من وظیفم رو انجام دادم آقا. هر کسی بود همین کارو میکرد. شرمندم نکنی. که پدرم گفت اصلا اینجور نیست. شما جون دخترم رو نجات دادید. روی منو زمین نندازید. در حد یه شام ناقابل در خدمتتون باشیم. با اصرارهای مکرر پدرم اهورا پذیرفت و قند توی دل من آب شد. مادرم مدام مو به مو جریانو میپرسید و 1 دقیقه سکوت میکرد و باز شروع میکرد. اختر که فهمیده بود این اهورا همون اهوراست، نگاههای خیره و چپ چپ به من میکرد. مادرم ولکن ماجرا نبود. هی روی پا میکوبید و میگفت ای خدا، رحم کردی به من. میدونستی من در جا میمیرم اگه ثریا طوریش بشه. ای خدا، باید قربونی بدیم. خدا لعنتت کنه نامرد. چه کار داشتی به دختر من؟ به سختی دمر خوابیده بودم و اشک میریختم و مدام تصاویر رو ناخواسته در ذهنم مرور میکردم. حتی انگار درد چاقو و آرنجی که توی فکم فرو کرده بود هی تکرار میشد. به سختی دمر خوابیده بودم و اشک میریختم و مدام تصاویر رو ناخواسته در ذهنم مرور میکردم. حتی انگار درد چاقو و آرنجی که توی فکم کوبید هی تکرار میشد. میفهمیدم پدرم تا صبح توی خونه راه میره و با خودش حرف میزنه. حتی با چند باری که صدایی از کوچه اومد، پدرم و داریوش به سمت در هجوم آوردن. من مثل گنجیش توی خودم جمع شده بودم و از تب و لرز در حال جون کندن بودم. به محض اینکه لحظه‌ای خوابم میبرد، کابوس‌ها دیوونه‌وار پشت سر هم تکرار میشدن. از لحظه‌ای که وارد کوچه میشدم، 1000 جور خواب دیده بودم. حتی یادم هست بار آخر خواب دیدم خودم و اهورا دراز به دراز وسط کوچه افتادیم و مردیم. صبح پدرم دکتری رو بالای سرم آورد. به قدری زخمای کمرم میسوخت که برای آروم کردن دردش به دکتر التماس میکردم. مادرم با چهره درهم و لبهای جمع شده فقط از دکتر میپرسید که برای این زخما چه کار باید بکنه. دکتر چند تا راهکار به مادرم داد و با جمله آخر تیر خلاصی رو به من زد و گفت فکر نمی کنم کامل از بین بره خانوم. این سطحی ها چرا؟ ولی عمیق‌ترها که هست قسمت برآمدگی پشت کتف هستن. قطعاً میمونن. به قدری گریه کردم که نفسم بالا نمی اومد. با اصرار از اختر و مادرم خواستم تا با کمک 2 تا آینه به من کمک کنن بتونم کمرم رو ببینم. وای که نزدیک بود از دیدنش غش کنم. گوشت کمرم یه تیکه بلند شده بود. پس تمام اون مدت همه کمرم رو مردم لخت دیده بودن. پس برای همین بود که اهورا سعی میکرد جوری راه بره تا پشتم دیده نشه. داشتم از خجالت میمردم. چه آبرویی از من رفته بود. یکم که حالم بهتر شد، پدرم دوباره برای اهورا پیغام فرستاده بود که با خانواده‌اش تشریف بیارن. 1 هفته گذشته بود و روی بخیه صورتم چسب کوچیکی زده بودن و پانسمان‌های بزرگ برداشته شده بود. کمی هم تورم صورتم بهتر شده بود، اما هنوز چهره آدمیزادی نداشتم. مادرم اجازه مدرسه رفتن نمیداد و پدرم به مدیرمون شرح این حادثه رو داده بود. صبح روزی که اهورا رو برای شبش دعوت کرده بودیم، از اضطراب و هیجان آفتاب نزده از جا پریدم. قلبم توی سینه بیقرار بود و بعد از 1 هفته حسابی دلتنگش بودم. انگار با گذشتن از اون روز تازه میفهمیدم اهورا چه کار بزرگی در حقم کرده. اگه نرسیده بود معلوم نبود اون مرد روانی چه بلایی سرم می آورد. با یادآوری حرفاش دلم گرم می شد و ته دلم قند آب می کردن. تنها در صورتی حاضر بودم به اون روز برگردم که وقتی چشمم رو باز می کنم چشمای نگران و جملات شیرین اهورا رو بشنوم. یه پیراهن سبز مغز پسته‌ای پوشیده بودم. آستین سرب و روی دامنشم چند تایی چین داشت. یه کمربند ظریفم روی قسمت کمر می‌خورد. تا مچ پاهام میومد. مادرم زن خوش سلیقه‌ای بود. برای من و اختر صندل روی فرشی گرفته بود که رنگش سفید بود. با پیراهنم همخونی داشت و همونو پوشیدم. مادرم اونقدر نگران حالم بود که خودش منو همون برده بود و موهامو خوش کرده بود. بعدش هم موهامو دم اسبی بست. زخم‌های کمرم در حال خوش شدن بودن و
حرکت رو برام مشکل می‌کردن. هنوز ترس و اضطراب توی تنم بود که باعث شده بود رنگم زرد و پریده باشه. هر چقدر مادرم خوراکی‌های مقوی بهم میداد انگار فایده نداشت. از لحاظ روحی حسابی به هم ریخته بودم و اضطراب شدیدی بهم وارد شده بود. با به صدا در اومدن در خونه بدنم از شدت شادی می‌لرزید. اختر یکی محکم توی پام زد و آروم زیر گوشم گفت: خوبه حالا تو هم آبرومونو بردی. چته دختر؟ به خودت بیا. دستام یخ زده بود. پشت سر مادرم ایستادم. یکی یکی می اومدن داخل. اول مادرش اومد. چادر سیاهی روی سرش انداخته بود و زیرش هم چارقد نپوشیده بود. یه بلوز و دامن بلند جنس فاستونی تنش بود. سرمه‌ای رنگ بود. موهای خاکستریش باز و رها بود و مدام چادر از روی سرش سر می‌خورد و به کناری می‌رفت. خودش اومد با یه پیراهن سفید و شلوار کرمی رنگ. وقتی سر کار نبود همیشه لباس روشن و مرتب می‌پوشید. چقدر برازنده بود. چارشونه و قوی. دستش باند پیچی شده بود و توی دست دیگه‌اش یه دختر بچه کوچولو بود. دختری که تازه یکی از دندونای جلوش افتاده بود و لبخند رو لب داشت. یه عروسک بافتنی کوچیکم توی دستش بود. پیراهن چیندار سفیدی پوشیده بود و تل زیبایی موهای مشکی و رهاش رو از صورتش دور نگه داشته بود. داریوش و پدرم با اهورا دست دادن و به داخل دعوتشون کردن. مادرمم با مادرش شاخ سلامتی میکرد. مستانه با دیدن من لبخند بزرگی زد و پدرش ترغیب به سلام دادنش میکرد. ناخودآگاه خودم رو تا کردم تا هم قدش بشم. نشستم روبروش و دستی به موهاش کشیدم و گفتم: سلام عزیزم، خوش اومدی. سرم رو بالا آوردم. برق چشمای مهربون اهورا چشمم رو زد. مستانه با خجالت خودش رو به پاهای پدرش چسبونده بود. تا نشستن پدرم دوباره شروع به تقدیر و تشکر از اهورا کرد که تونسته جون تحتقاری خونشون رو نجات بده. طفلی پدرم نمیدونست چند وقتی میشد که جون تحتقاریشون در عشق این مرد داره میسوزه. حتی فکرش هم از ذهنشون عبور نمیکرد. برای آوردن وسایل پذیرایی به مطبخ رفتیم. چشمای اختر براق شده بود از شیطنت. با نیشخند گفت: حالا که دقیق تر نگاه میکنم خیلی خوشتیپه ها. شک ندارم جز تو کلی خاطرخواه داره. خیلی بهش دل نبند. نیش کلامش انگار توی جیگرم فرو رفت. مادر اهورا تمام مدت من و اختر و تک تک وسایل خونه رو از زیر نظر میگذروند. زن خاصی بود. گاهی مهربون میشد و گاهی هم نگاهایی میکرد که نمیدونم اسمش رو باید چی میذاشتم. مستانه رو به اتاق بردم و عروسکای بچگی خودم و اختر رو براش آوردم و باهاش مشغول بازی شدم. چقدر معصوم و کوچیک بود. خجالت زده با من بازی میکرد. از اینکه تا چند وقت پیش با یادآوری اینکه اهورا دختری داره و این دختر مانع رسیدن من بهش میشه شرم زده شدم. دستم رو به موهای لختش کشیدم. پشت سرش قسمت زیر موهای بچه یه دسته گره خورده بود. گفتم: مستانه جان، مگه تو موهاتو شونه نمیزنی؟ با خجالت گفت: عزیز جانم شانه میزنه. مشخص بود مادر اهورا حوصله رسیدگی به بچه رو نداره. چون گره مو بزرگ بود و فقط روش رو شونه زده بودن تا مرتب به نظر برسه. شونه خودم رو برداشتم و شستم و موهای مستانه رو شونه زدم. دردش میگرفت اما فقط شونه هاش رو جمع میکرد و هیچ اعتراضی نمیکرد. من مدام به خاطر دردی که شاید توی سرش میپیچید ازش معذرت خواهی میکردم. اما بچه با صدای آرومش فقط میگفت: عیبی نداره، اشکالی نداره. موهاش رو بافتم و روبان صورتی رنگ زیبایی رو پایین موهای بافته شدهش گره زدم. با دیدن خودش توی آینه اشک توی چشماش جمع شد. دست باچه شدم و گفتم: الهی بمیرم، خوشت نیومد؟ ببخشید عزیزم، الان بازش میکنم. فکر کردم شاید دوستش داشته باشی. مستانه با اشک گفت: دوستش دارم. تا حالا موهامو اینجوری درست نکرده بودم. توی مدرسه میبینم بچه‌ها اینجوری درست میکنن، خیلی خوشم میاد.
با چشمای نگرانش نگاهی به در اتاق کرد و با صدای آروم ادامه داد و گفت: یه بار به عزیز جونم گفتم برام اینجوری ببافه. حتی یکی از دوستامم بهش نشون داده بودم. اما خب بلد نبود، نتونست. کلی موهامو کن. منم گریم گرفته بود. انگاری ناراحتش کرده باشم. یکی باشونه توی سرش کوبید و گفت: برو گم شو. اونا مادرشون بالای سرشونه. نه مثل تو که حتی مادرت هم نخواسته. بغض بچه ترکید. دست باچه بغلش کردم و سرشو در آغوش گرفتم. وقتی گفت: کاشکی منم مادر داشتم. انگار منو زنده زنده آتیش زدن. اختر برای شام صدامون زد و گفت: خانوما سفره رو هم انداختیم. فقط تشریف بیار و بخور. کمک که بلد نیستی. چقدر از مادر اهورا بدم اومده بود. زن دیوونه. چطور میتونست اینطور روح و روان و جسم بچه رو لطمه بزنه بهش؟ صورت مستانه رو پاک کردم و سر سفره نشوندمش. پدرم با دیدنش گفت: به به خانم کوچولو، زیبا بودی، چقدر زیباتر شدی. اهورا با قدردانی و تشکر نگاهم میکرد. مستانه ذوق کرده بود و مادرم گفت: چه خوشگل بافتی مادر. مستانه جان، خودت دوست داشتی دخترم؟ مستانه با خجالت گفت: بله دوست دارم. دست خاله ثریا درد نکنه. توی دلم قند آب کردن. بدجوری مهرش به دلم افتاده بود. کنار خودم نشوندمش و از سفره رنگارنگ هنر دست مادرم بهش غذا میدادم. مادر بزرگش با خنده گفت: لوسش نکنی تو را به خدا. دیگه هر روز میاد و میگه عزیز تو داخل دهنم غذا بذار. مادرم گفت: عزیز خانوم، دختر بچه ناز داره. خب غذا رو گاهی شما توی دهنش بذارید. چه اشکالی داره؟ عزیز خانوم در حالی که مشتی سبزی خوردن تو دهنش میذاش گفت: وای نه به خدا، من دیگه حوصله خودمم ندارم. این درد پا آخر منو میکشه. بعد شام صحبت به درس و تحصیل کشید. پدرم و داریوش و اهورا با هم حرف میزدن و عزیز خانوم و مادرمم با هم پچ پچ میکردن. مادرم گاهی سرش رو تکون میداد و گاهی روی دستش میزد و میگفت: ای داد. حد زدم صحبت در مورد مستانه و مادرش باشه. پدرم به یک باره رو به مستانه کرد و گفت: عمو جان، کی با شما درس کار میکنه؟ مستانه متعجب گفت: توی مدرسه؟ پدرم گفت: خیر جانم، توی خونه. مستانه جواب داد: هیچ کس عمو، خودم میخونم. پدرم رو به اهورا گفت: تحصیل آقا جان، تحصیل. از هر چیزی مهمتره. چرا با این بچه کار نمی کنی؟ اهورا خجالت زده سرش رو پایین انداخت و گفت: والا از خدا که پنهون نیست. از شما چه پنهون آقا؟ من قبل طلوع آفتاب از خونه بیرون میزنم و دیگه تا تعطیلی مغازه همونجا میمونم. حاجی پیر شده و کاراش همه به گردن من افتاده. حتی خرید جنس و بار رو هم خودم انجام میدم. وقتی برمیگردم خونه دیگه نای نفس کشیدنم ندارم. باور کنید کم میمونه که سر سفره شام لقمه به دهنم خوابم ببره. مادرم هم که سواد درست و درمونی نداره. این بچه خودش به کار خودش میرسه. منم شرمنده مستانه هستم. اما چاره ای ندارم. پدرم سری از تأسف تکون داد و گفت: ثریا بابا، از این به بعد هر هفته 2-3 روز با مستانه جان درس کار میکنی. همه درسا رو. مستانه اینجا میاد و تو به درس و تکالیفش رسیدگی میکنی. شاید اینجور حقی رو که اهورا خان به گردنت داره رو هم. اهورا دست باچه حرف پدرم رو قطع کرد و گفت: نه، تو رو خدا این حرفا رو نزنید آقا. خجالت میکشم. پدرم جواب داد و گفت: خجالت رو ما باید بکشیم که ادعای خانواده فرهنگی بودن رو داریم و اجازه بدیم این بچه بدون پیشرفت باقی بمونه. چشمای مستانه می درخشید. خودش رو به من چسبوند و گفت: خاله ثریا، اشکالی نداره من بیام؟ ناراحت نمیشی؟ دلم سوخت. مشخص بود همیشه احساس زیاده بودن داره. گفتم:
نه عزیز دلم، چرا باید از بودن عروسک قشنگی مثل تو ناراحت بشم؟ مستانه با ذوق نگاهی به اهورا کرد و دستاشو به هم مالید. از اون روز هر هفته 3 روز مستانه پیشم می اومد. البته در کنار غر زدن‌های عزیز خانم که می گفت من پا ندارم، هی بیارمش و ببرمش. این بار دیگه بار آخره. گاهی روزا پدرم قبول می کرد و خودش مستانه رو می رسوند. یا مسئولیتش رو به من و داریوش می سپرد که عزیز خانم جلوی اومدن مستانه رو نگیره. مادرم مدام می گفت قدرم رو بدونید، اگه من نبودم شما هم در به در و آواره بودید. از اینکه به مستانه می گفت آواره دلم به درد می اومد. طفلکی ساکت و آروم می شست و درسش رو می خوند و من به زور خوراکی تو دهنش می زاشتم. عادتش شده بود که موهاشو شونه بزنم و به بافم و روبان ببندم. هر بار بعد از تموم شدن درس نگاهش به صورتم دوخته می شد. منتظر می مون تا بگم بدو برو شونه رو بیار. مثل یه بچه خرگوش هیجان زده به سمت شونه هجوم می برد. یه بار بعد از بافتن موهاش گفت خاله ثریا، من هر وقت موهامو می بافی تا صبح مراقبم جوری بخوابم که موهام خراب نشه. دوستان فکر می کنن مامانم برگشته. چشماش رنگ غم گرفتن و گفت کاش خدا به منم یه مامان میداد. بغلش کردم و توی آغوشم فشردمش. این دختر و معصومیتش تمام قلب و روح من رو با خودش برده بود. اختر هر روز به همراه شهرام به دنبال کارای مهاجرتش میرفت تا اینکه شهرام رفت و قرار بر این بود که اختر هم بعد از چند ماهی بهش ملحق بشه. با رفتن شهرام اختر بداخلاق و غیر قابل تحمل شده بود و با عالم و آدم سر جنگ داشت. چند وقتی بود که توی خونه ما هر روز بحث و دعوا بود. داریوش اصرار داشت تا میترا رو عقد کنه و پدرم به شدت مقاومت میکرد و میگفت این دختر همسن خواهرت ثریاست. خجالت بکش. این هنوز داره درس میخونه. تو خجالت نمیکشی مانع تحصیل این دختر میشی؟ با این کارت با آبروی من بازی میکنی. انگار خواهرات از تو عاقل‌ترن. خجالت بکش داریوش، به خودت بیامرد. با هر کلام پدرم انگار سیلی محکمی توی صورت من میخورد. اگه میدونست تو دل همین دختری که میگفت چی میگذشت دیگه اسمم رو هم به زبون نمی آورد. افسرده شده بودم. از خدا میخواستم از این وضع نجاتم بده. گاهی روزا اهورا میومد دنبال مستانه و من به دیدنش از پشت پنجره قانع میشدم. وقتی میرفت سری پنجره رو باز میکردم تا به خیال خودم عطر وجودش رو که در هوا پیچیده بود نفس بکشم. هر روزی که از مدرسه به خونه برمیگشتم اهورا از پشت سر تا اوایل کوچه خلوت میومد و نگاهم میکرد و وقتی به سمت خیابون اصلی میپیچیدم خیالش راحت میشد و بدو به سمت مغازه برمیگشت. گاهیم یکم آجیل یا شاهدونه کنجدی چیزی توی پاکت میذاشت و دست الهام میداد تا برام بیاره. همراه با دلنوشته های عاشقانه کوچیکی که لبریز از احساسات نابش بود. دلم نمیومد خوراکیا رو بخورم. الهام با خنده میگفت تو که اونقدر خسیس نبودی ثریا. سهم الهام رو میدادم و سهم خودم رو آروم آروم توی دهنم میذاشتم. مقداریش رو هم نگه میداشتم و توی اتاقم قایمش میکردم. بحث داریوش و پدرم هر روز بیشتر میشد تا اینکه یه روز داریوش شروع کرد به زدن خودش و به پدرم گفت من اگه برم با زنای خراب تقصیر شما و مادرم و این موش عوضیه. منظورش از موش عوضی من بودم. پدرم سرخ شده بود و با عصبانیت و چشمای از حدقه بیرون زده گفت مگه تو حیوانی پسر؟ با خواهرت چه کار داری؟ داریوش فریاد زد اگه این دختر پشت سر میترا بد نگفته بود و حرف بیجا نمیزد که مادرم تحریک نمیشد بیفته به جون ما. پدرم گفت اصلاً به این چه مربوطه؟ مشکل من سن و شرایط این دختره. به جان هر ستای شما من اصلاً نمیدونستم ثریا خبری از این ماجرا داره. داریوش دست بردار نبود. تا آخر سر با وعده و قول به پدرم که حالا فعلا محرم بشیم تا درس میترا تموم بشه اما من مطمئن باشم میترا برا خودمه
پدرم رو راضی کرد. البته به زور. چون حتی تهدید به ترک خونه هم کرده بود و برای پدر من این خیلی سنگین بود. توی مدرسه میترام مدام به هم از دور و نزدیک کنایه میزد. محلش نمیدادم. به نظرم سلامت مغز و روحش رو با هم از دست داده بود. برای برادرم متاسف بودم که دل به چنین دختر روانپریشی داده. آخر سر بی محلی من رو میترا تاب نیورد و توی حیاط مدرسه به سراغم اومد و گفت: موش کوچولو، چه احساسی داری که اون همه چاله کندنت سر راه من به هیچ جا نرسیده و آخر هفته با پاهای خودت میای خواستگاری من؟ پس قرار خواستگاری گذاشته شده بود، اما کسی چیزی به من نگفته بود. گفتم خدا شفا بده انشالله. دست از سرم بردار. آخه پشت سرم حرف میزد و همه رو با من دشمن کرده بود. آخر سر الهام دعوای جانانه و اساسی با میترا کرد. بهش گفتم کارت بیهوده بود، چون انگاری این دختر عقلشو از دست داده. ولش کن، بذار هر کاری دوست داره انجام بده. حالا هم که شهرام از ایران خارج شده بود بدتر شده بود. انگار به جز دیوونگی‌های اختر باید مجنون بودن این یکی رو هم تحمل می‌کردم. الهام میگفت مگه چی داره این شهرام تحفه؟ واقعا نمیدونستم. اصلا دوست داشتن مگه دلیل میخواست؟ خود من چرا اهورا رو دوست داشتم؟ همینا رو به الهام هم گفتم. بعد از کمی فکر کردن گفت راستش ثریا، جای برادری اهورا خیلی مهربون و آقا و نجیبه. خیلی هم با شخصیته. من خیلی امتحانش کردم. دوست نداشتم تو ضربه بخوری. میدونی که چقدر دوستت دارم. ولی خیالم راحت شد. اهورا واقعا پسر چشپاک و با شعوریه. خیالت راحت. همه جوره امتحانش کردم. با دهن باز نگاش کردم. دوستای عزیز و مهربونم، اگه تا اینجا یه داستان رو دوست داشتید، ممنون میشم با لایک و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید.